موقعی که برگشتم از ایران، این اولین پادکست حضوری است. کلا یه دونه پادکست داشتم از موقعی که از ایران برگشتم، اونم با کینگرام بود که ریموت بود. ولی تو الان اولین باری که دوباره فیزیکلی نشستیم اینجا. چطوری مهدی؟ خوبی؟ نمیدونم، میکس فیلینگز دیگه، خودت میدونی دیگه. واقعا 2 هفته اصلا نشد کار بکنی، ذهنات داغون، تراما. یکی از دوستان واقعا گفت، یکی از بچه‌ها گفتش که ایرانی بودن خودش یه فول تایم جابه، یه کار 24 ساعته است. آره، فول تایم جاب نباشه نگرانی دائما از هر نظری که آدم فکرشو بکنه. یعنی اگه اونجا باشی که به هر حال دائما نگران زندگی و فامیل و بچه و مادر و پدر و خواهر و کار و هر لحظه به هر حال فکر میکنی یه اتفاقی میتونه بیفته که هر تلاشی تا موقع کردی از بین ببره دیگه. قابل پیش بینی است. خب برای ما افتاد دیگه. ما تقریبا فکر کنم هم تیم ما ریحون هم شما توی الوپک یه جورایی احساس میکنیم 3 سالمون رفت و یکی از قرای اصلیمون هم اینه که خطا خودمون زیاد داشتیم، ولی نه خطا در حد این که بخوای کامل جمعش کنی بری بعدی. نه خب طبیعتا میگم اونجا پارامترهای اون صورت مسئله که باید حل کنی، یه پارامتر بزرگش اون محیطی که توش زندگی میکنی غیر قابل پیش بینیه دیگه. حالا درسته دنیا غیر قابل پیش بینی، ولی حداقل یه چارچوبایی داری همه جای دنیا که بهت اجازه میده حداقل برای 6 ماه سال آیندهش برنامه‌ریزیاتو بتونی بکنی. اینجا فکر کنم رسیده جایی که یه ساعت دیگه‌ش هم آدم نمیدونه چی میشه. بنابراین خیلی مشکله، خیلی مشکل‌تر، ولی وضعیتمون نه هممون مثل همه، یعنی واقعا ناراحت، خیلی عصبانی. ولی خب از اونورم یه جورایی امیدی که الان حداقل من ولی خیلی میدونم خیلی‌ها داریم اینه که یه نوری دیگه داره معلوم میشه ته این تونل هم نیست، والله نمیدونم این سیاه‌چاله روزنه، یه روزنه از امید. واقعا شاید اگه چیزی بخوایم از این 3 هفته‌ای که گذشت از شروع این اتفاقات، از این تراژدی، همین یه امیدیه، چون که مشخص شده که شاید، حالا نمیخوام فقط در مورد بد و اتفاقات غمگینی که به هر حال تو کشور اتفاق افتاده تو این 2-3 هفته، ولی یه بحثی که همیشه پیش میمد بین هممون این بود که چطور مردم نمیفهمن که این حکومت دشمن ملته، یعنی از هر نظر دشمن ایران، دشمن تک تک ایرانیان. یعنی چی کار دیگه باید میکردن اینا که اعلام جنگ کنن به تک تک ماها؟ یعنی کی رو باید میکشتن؟ چه اتفاق وحشتناکتر از اتفاقاتی که آخر انقدر لیستش طولانیه میتونیم دونه برایه ها دیگه. دقیقاً، یعنی واقعا شاید اون آهنگه به طور عجیبی همه چی رو تونست توی 2-3 دقیقه خلاصه کنه. آدم واقعا خیلی تلخه که هنوز ما شاید خیلی در مورد این موضوع من فکر میکنم، ولی خیلی جا هم من میدونی بودم، زندگی کردم، رفتم، دوست آشنا زیاد داریم واقعا از کشورهای مختلف، نه امریکا، کانادا، حالا یه جایی که آدم الان از بیرون حداقل همه فکر میکنن اینجا جای پیشرفته و آدماش خوشحالن، ولی کشور بدبخت که تو دنیا آدما همه میگن بیچاره بدبخت، افریقایی‌ها بیچاره بدبخت، چه میدونم هندی‌ها، چینی‌ها، البته چینی‌ها که نه، ولی معدود کشوری تو دنیا اکثریت مطلق جامعهش حسرت زندگی 43 سال پیشو میخوره. یعنی کجای دنیا آدمو برمیگردن میگن من ای کاش 43 سال 44 سال پیش بودیم. یعنی آپگرید میشه، یعنی همه چی بهتر میشه. آره، یعنی واقعا تو دنیایی که انقدر پیشرفت کرده، حالا بخوایم صحبتامون یه ذره برگردونیم به بحث حالا استارتاپ و بحثای ربطش بدیم به تک، واقعا تو دورانی که دنیا اصلا از کجا به کجا رسیده، ما چه پسرفتی کردیم. همش هم به دلیل یه موضوع بود، فکر کنم تو صحبت قبلیمون که 1 سال ازش گذشت، برای منم همیشه این موضوع شفاف بود، حالا شفافترم شده با این اتفاقات، اینه که به هیچ عنوان هدف این حکومت پیشبرد منافع ملی ما نبود و نیست و نخواهد بود، هیچ وقت نخواهد بود. حالا علاوه بر این که یه تضاد منافع داریم، میگم الان برای من خیلی خیلی مشخصه، یعنی چی کار باید بکنه کسی بگه من با تک تک شما در حالت جنگم، چی باید بگه، کی رو باید بکشه، چه علامت بیشتری باید از خودش نشون بده. بعد اینجاست که آدم میگم برمیگرده تو این حالت نگرانی مطلق دیگه، چون که خب پس هر کاری اینا حاضرن بکنن که یه روز بیشتر
ادامه بدن این حکومت، حالا من میگم کلمات بد استفاده نکنیم، نامشروع شاید استفاده. ببین ولی این بحث رو من یادم سری قبلا باهات کردم. تو یکی از نقطه نظرات اینه که مردم پس کی بفهمن، انگار مثلا یه جوری که مثلا ای بابا جون مادرت اذیت نکن برای این مگسه، انگار یه جوری مثلا که یه جاسوسه. آره شنود، دستگاه شنود جدیده. ولی مثلا این تیپیه که مثلا انگار مثلا یه جوری داری میگی که انگار تو فهمیدی ولی بقیه نفهمیدن. نه خیلی ها فهمیدن. بحث ابراز این عقاید، منظورم هی تعداد بیشتر و بیشتری از جامعه فهمیدن. این دفعه میگم واقعا باعث خوشحالیه که این شعارهایی که تو کوچه ها میدن، این بچهای جوونی که همین 2-3 روز میبینی تو مدرسه ها تو دبیرستان ها میدن، یعنی از همه بهتر فهمیدن اتفاقا اینا و اون ترس رو ندارن، اون ترس نهادینه شده تو اکثریت جامعه، حالا شاید سنهای بالاتر. یه توییت داشتم میخوندم راجع به همین داستانی که میگی چرا نسل ما نکرد و این نسل کرد. به خاطر، یعنی توییتر رو من خیلی قبول داشتم، یکیش به خاطر این بود که پدر مادرای ما حالا خودشون شاید از یه چنج و یه انقلابی ولی دیگه اون قدرت ریسک پذیری نداشتن و ما رو هم ترسوندن. میدونی نه از این داستانا، یعنی از مدرسه که میری انضباطت باید 20 میشی، معلمت هر چی گفت میگی چشم، یعنی اینو ما هم داشتیم. و یکی از دلایلی که بچهای این نسل شاید دارن این کارو میکنن، یکی از دلایلش طوریه که من تو این توییتر نوشته بود که به خاطر اینکه پدر مادراشون الان ماهاییم، میدونی پدر مادراشون ماهاییم و ما ساپورت میکنیم، یعنی اینطوری نیست که نه نکن نرو مثلا تو بیا بیرون، یعنی اینجوری که خودم هم پشتم، خودم هم کشیدم، خودم هم خورد تو سرم و الان دیگه نمیذارم برای بچه من اتفاق بیفته. و اصلا یه قضیه که اصلا تو چه جوری میتونی تو این کشور بچه داشتی، یعنی مثلا من همیشه اینطوریم که آقا مگه من نمیدونم، همیشه برای مامان بابای ما انگار ریلکس بود که ما رو یه جا به دنیا آوردن که حالا اینجوری هم هست دیگه، میدونی حالا مثلا حجاب هم داره، ولی اینا تراماست، اینا اصلا اتفاقاییه که دیگه الان واقعا داره به اینجات میرسه. یعنی من فکر کنم کیورد قضیه این که چرا بقیه نمیکردن اینه که تا کی اینکه به تک تک ما به اینجامون برسه. 100% و علاوه بر این که به هر حال هرچند اینجور حکومت‌ها سعی میکنن آدم‌ها رو، برای که هدف اول این حکومت الان چیه؟ این شکوندن اتحاده، یعنی این انسجام شدن جامعه رو جلوشو میخوان بگیرن، یعنی متصل شدن مردم رو میخوان جلوشو بگیرن که بفهمن اینا با هم هماهنگ باشن چقدر میتونه این کشور بهتر بشه، چقدر پیشرفت میتونه قشنگ بشه. ولی خب تو این دوران هر چقدر اینا بخوان اینترنت رو ببندن، محدودیت‌های مختلف بذارن روی حالا ارتباطات مردم، هر چقدر اینا بخوام فیلتر بذارن، به هر حال بچه‌ها میفهمن راه حل رو و پیدا میکنن همدیگه رو. اونم مشخص داره میشه تو جامعه مثل ایران. همیشه به هر حال رویای خامنه این بود که ایران رو تبدیل به یک کره شمالی بکنه. اگه آدم برگرده تو تاریخ، آخرین سفر رو فکر کنم یکی از تنها سفراش بیرون از ایران سال 88 89 میلادی کره شمالی بود که واقعا تحت تاثیر قرار گرفته بود طرف. که من رویام اینه که ایران رو تبدیل کنم به یه جامعه مطیع، به یه جامعه به هر حال کاملا خاموش که فقط اطاعت کنه عملا از هر فرمانی از طرف حالا و بعد بری کارهای دیگر رو بکنید. آره در صورتی خب پشت پرده حالا تحقیقاتی که از اون موقع اتفاق افتاده، خیلی از این روزنامه‌نگارا مخفیونه رفتن وارد کره شمالی شدن، فهمیدن که اصلا کل برنامه این بود که یه سیستم پولشویی و تولید مواد مخدر انجام بده. همین پدر این کیم جونگ و پدر بزرگش که اون موقع زمان سفر خامنه‌ای بود. بنابراین پشت پرده همین داستانا هیچ وقت واقعا عقاید مذهبی یا حالا هر چی که اینا مثلا براش میجنگن، اسلام و حالا سنت که خودشون در نظر دارن، که واقعیت نداره. من با خودت و با دوستان چقدر صحبت کردم در مورد بچه هاشون که اومدن این ور دنیا زندگی‌های میکنن که خب ماها نمیکنیم و کارهایی میکنن که حتی ما نمیکنیم. منظورم یعنی ضد هر چی جمهوری اسلامی براش تا حالا جنگیده. حالا اصلا بحث اولیه که چرا اصلا کانادا امریکا میفرستی بس بچه‌ها تا اگه اینقدر به مشکل داری با این سیستم. ولی تناقض اینقدر زیاد شده که به نظرم غیر قابل ادامه است. یعنی یه بحث دیگه هم فکر کنم اونم شفاف شده برای همه تو ایران، حالا وصل میشه به اون صحبت قبلیمون. تو همین شاید چند سال پیش برعکس خیلی از کشورهای شوروی سابق یا برای اروپای شرقی که زیر سلطه شوروی بودن، اونا فهمیده بودن که کشورشون تحت کنترل یه نهاد، یه حکومت اشغالگره. خیلی براشون
قابل لمس بود، خیلی مشخص بود دیگه. خب من یه کشوری دارم، یه حکومتی از مسکو پا شده اومده کنترل کشورمو به عهده گرفته، برای یه پلیسی هم داشتن اون موقع کاگبه و اینا. تو ایران خب خیلی مشکل‌تر بود تفکیک کردن حکومتی که ضد مملکت و ملت با خود ملت. چرا؟ چون که به هر حال اینا یه جوری آغشته شده بودن به هم، جنگ بود، انقلاب بود، موضوع مختلف، ولی خب هی این تناقض بیشتر و بیشتر شده که رسیدیم تا الان که مشخصا میگم، باز برگردیم به شعارها، معلومه که همه فهمیدن، بچه‌ها از همه چی مهمتر جوونا فهمیدن. من فکر کنم توی یه بازه زمانی دیگه همه دیگه پذیرفتیم دیگه، گفتیم آقا دیگه ما یه همچین کشوری داریم و یعنی دیگه بیخیال شدیم دیگه. یعنی حتی اینکه کم هم حرف می‌زدیم و خودمونم دیگه حالا هر چی بهمون گفتیم بابا باشه بده چشم بده بره، نه واسه دردسراشو داریم و دردسراش هم اصلا واقعا نمیارزه. اون یه دوره دیگه پذیرفتیم و اجازه دادیم که هر کاری دوست دارن بکنن. من چیزی که نمیفهمم، یعنی الان برام توضیح هم بدی باز احتمالاً نفهمم، اینه که انگول دیگه چرا داری میکنی؟ میدونی تو که دیگه مردم بیخیالت هم شدن، فهمیدنم چی کار داری میکنی، بخورات هم که داری میکنی، دوزیات هم که داری میکنی، ما هم که دیگه چی نمیگیم دیگه، اصلا بیخیال شدیم گذاشتیم رفتیم، اصلا میدونی بیخیال شدیم. ولی هی انگول چرا داری میکنی؟ من اینو نمیتونم بفهمم. یعنی داره پولیتیکال سوساید میکنه. یعنی مثلا من حمله به شریفو نمیفهمم، میدونی، من میفهمم آره مثلا اخبارو میخونی، آره ایجاد ترس و نمیدونم رعب و وحشت و نمیدونم یه گازنبوری بکنی و دیگه از این کارا نکنن و برای بقیه هم اینا رو میفهمم، ولی استراتژی نیست که تو بشینی توی اتاق فکر با بقیه اینو بچینی. این یکی. دو اینکه یادم یه کتابی هم یه زمانی خیلی قدیم داشتم میخوندم، میگفتش که تو هر چقدر به هیتلر فوش خار مادرم بدی، اینی که یک نفر اونطوری باشه برای این داره 2000 3000 کلی آدمو داره تحت تاثیر قرار، اونام دارن همین کارو میکنن. کلی آدم دیگه هم باید با تو هم مسیر باشن تا بتونن این تصمیما رو بگیرن. یه نفره تو نمیتونی این کارا رو بکنی. و من میخوام ببینم اینا واقعا بر باور ایدئولوژیشون، یعنی واقعا فکر میکنن دارن کار درست و خدایی از دید خودشون دارن میگم، یعنی واقعا فکر میکنن داره کار خدا و کار درست میکنه و به خاطر اینکه هدف هم داره وسیله‌مو توجیه میکنه دارم هر کاری میکنم چون واقعا اینطوری، یا نه واقعا اینطوری فکر نمیکنه. یعنی اینا الان یه سری سوالایی شده که اصلا که جوابشو گرفتم یعنی من بعید میدونم هیچ آدمی واقعا فکر کنه آدم درستیه داره این کارا رو برای خدا میکنه و اینا. نظر خودم بگم، این حمله به دانشگاه شریف سر کینه شخصی خامنه‌ای بود. بعد به نظرم چرا این اتفاق اون روز افتاد، خب با هم بودیم دیگه تو تظاهرات همین چند روز پیش تو تورنتو. خب تو تاریخ فکر نکنم همچین چیزی تا اتفاق افتاده بود. حتی من به نظرم برگردیم زمان شاه، تظاهراتی که اون موقع از طرف کنفدراسیون به هر حال سری از گروه‌های با تشکلات قوی نیم ساعت دیگه وایساده بودیم تورنتو هم کانادا هم گرفته بودیم. نه واقعا یعنی غیر قابل باور بود، اصلا باور نکردنی بود دیگه اون اتفاقی که افتاد. چجوری 60000 نفر اونجوری، حالا تشکیلاتی هم نداشتن اون برگزار کننده، یعنی در عرض همین یه هفته تونستن این مملکت جمعیت رو جمع کنن. منظورم حالا اون تورنتو بود، لس آنجلس اتفاق افتاد، سان فرانسیسکو، همه جا به نظرم واقعا انتقام جویی بود که بگم شما حالا اونجوری کردین من بهتون نشون میدم چجوری انتقام میگیرم. بعد حمله کرد دقیقاً جایی که به هر حال به قول خودشون، حالا مهم نیست ایرانی که تو زاهدان کشته شده که جونش ارزشش کمتر از کسی نیستش که تو دانشگاه شریفه، ولی به هر حال اینا آینده کشورمونن دیگه، اینا نخبه هامونن به قول خودشون. ولی دقیقاً به نظرم یه حالت سمبولیک داشت این حمله که بگه من دقیقاً اونجا حمله میکنم که بیشترین ضربه رو به شما بزنم، شما ایرانی ها. یعنی واقعا عقیده من بعد از ایرانی نیستن، منم واقعا خیلی مشخصه ایرانی نیستن. آره حالا ایرانی شناسنامه‌شون آیا ایرانی هستن؟ اینا که قطعا هستن، نه یعنی ذاتاً باطناً فکر نمی‌کنن که با ما یکی ان، یعنی تفاوت ماها با اونا اینه. بعد واقعا مشخصه که نیستن، ولی آخه قیافه هاشون هم نیست. آره نژادشون حداقل یه نژاد متفاوته. من آره واقعا نمیدونم دیگه، در آینده آزاد باید یه تحقیقات ژنتیکی بکنیم ببینیم این موجودات از کجا در اومدن. ولی در کل واقعا به نظرم یه چیزی به همین سادگیه، یعنی یه انتقام جویی، یه انتقام شخصی میخواد نسبت به مملکت، جامعه، ملت ما داشته باشه. و این ماجرا رو هم برگردیم، البته اون موقع جوان بودم ولی داستان کوه دانشگاه هم واقعا سر همین لج و لجبازی خامنه‌ای بود. البته اون موقع هیچ کس اینطوری فکر نمی‌کرد هنوز، ولی
اون قتل‌های زنجیره‌ای که اتفاق افتاده بود و اون افشاگری که اتفاق افتاده بود در پی همون کشت و کشتارها، خب دقیقاً چند هفته بعد داستان ماجرای کوه دانشگاه اتفاق افتاد که باز دوباره نشون دادن که شما این کارو با ما بکنین، ما این کارو با شما میکنیم. اینه معادله. انتظارشون ولی چیه؟ بعد چیکار کنیم ما بشینیم تو بزنی منم بگم آخ ببخشید دیگه نمیکنم؟ آخه اینو نمیفهمم. این لاجیک رو من نمیفهمم. آخه لاجیک حکومت‌های ضعیفه. شما هر جای دنیا بری ببینی حکومت قوی چجوری برخورد میکنه با تظاهرات، برای انتقادات یا هر مشکلی که جامعهش بهش برمیخوره. از اون ور برو ببین حکومت‌های ضعیف که بر متکی به خواسته مردم نیستن، مشروع نباشن، مشخصا همیشه برای رجوع میکنن به خشونت و کشتار و زندون و هر زمانی رو بری، هر جای دنیا بری همیشه همین بود. یعنی منطق خشونت تنها منطق طرف ضعیفه، برای اینکه میخواد صحبتو از منطق جدا کنه ببره جایی که احساس میکنه میتونه دست بالا رو داشته باشه. یعنی تو خشونت ورزی، تو خشونت و ترس ایجاد کردن حکومت ها میتونن به هر حال تو ذهن خودشون اشتباه است. این اشتباه همه دیکتاتوراست که حس میکنن تو پوکر استیک رو هی میبرن بالاتر. اینم همونه، یعنی میگه الان یکی الان من 2 میکنم، حالا ببین تو چقدر، تو 2 میکنی من 4 میکنم. به هر حال یه جا پایه خود نظام خورد میشه، برای اون که همون بسیجی، همون سپاهی که قراره بره آدما رو بکشه، یه جا دیگه خودش هم میگه خب این خواهرمه، برادرمه، بچه‌مه، مادرمه. ولی مهدی خیلی هم، یعنی خودم که حالا خودم دارم خودمو نقض میکنم، خیلی هم عجیب نیست. ببین یعنی این داستان این که مثلا ما خودمون حالا تو کار کردن و اینا یاد گرفتیم ببخشید بگیم، یاد گرفتیم گوش کنیم، فهمیدیم که همیشه حق با ما نیست، حالا خودشون به ما یاد دادن انسان جایز الخطاست اینا، ولی خب طول کشیده برای ما. اومدیم تو دنیا یهو دیدیم بابا همه قبول میکنن اشتباه کردن، اشکالی نداره اگه بپذیری. یعنی خودمون اینا رو یاد گرفتیم. اینا خب تا حالا ندیدن، اصلا هیچ چیز دیگه رو ندیده. از کجا اصلا بخواد این احساسات رو؟ یارو فکر میکنه یه قانونی احتمالاً داره که آقا اصلا یه دورم برید عقب بازی رو باختیم ها. اصلا یعنی یکی از داستانایی که وجود داره اینه که اصلا واقعا الان ماها به بنبست خوردیم دیگه، چون حالا داره گفتگو راه انداختن، ولی گفتگو من اسکل کردی، من باید بیام از تو به خاطر اینکه فقط بخوام با تو فاز منطقی بردارم بیام یه دوتا آیه بگم و بگم اگه پیامبر، ولی تو واقعا اینا دنبال اینا نیستی. تو هم میدونی تو اصلا نمیخوای گوش کنی. جز چک فکر نکنم این دیگه داشته باشیم. دقیقاً الان سر یه دوراهیم که خیلی گفتم اول صحبتمون، خیلی نگرانم برای اینکه 2 تا راه میگم بیشتر نیست. یا این میره به طرف خشونت بیشتر و بیشتر از هر 2 طرف. به هر حال میدونی خیلی صحبت‌ها حالا آنلاین آفلاین با آدم حرف میزنی، خیلی میگن نه اصلا این مقابله نباید مسلحانه بشه، همش فقط مسالمت آمیز. این هم میگه باشه ما رفت. خب بیایم یه مروری بکنیم دیگه از حالا همین جنبش سبز تا به حال کی جواب داد. یعنی این مقابله مسالمت آمیز کجا جواب داد؟ هر دفعه که کسی تو جامعه سعی کرد با اینا به هر حال نرمش نشون بده، مصالحه کنه، گل پخش کنه، مگه الان اون چند تا زنی که رفته بودن تو مترو تهران الان 5-6 سال گذشت، گل پخش کرده بودن کجان؟ کدوم زندونن؟ کسی خبر نداره ازشون. منظورم اگه قراره، الانم من تو پارانتز فقط یه بحث دیگر رو باز میکنم، بحث سوریه شدن ایران رو که خیلی‌ها به هر حال در مورد این موضوع صحبت میکنن و ترسوندن جامعه رو از این سوریه شدن ایران. منظورم خودشون دارن هول میدن ایران رو به طرف سوریه شدن. بعد یه دقیقه یه بحث سوریه رو من میخوام اینجا با هم داشته باشیم. کی سوریه رو سوریه کرده و چه کاری اینا نمیکنن تو ایران که تو سوریه دارن میکنن؟ چه جرمی رو مرتکب نشدن علیه جامعه ایران که تو سوریه بشار اسد کرده باشه؟ یعنی کدوم تفاوت ما الان داریم؟ همین الان کجا ایران سوریه نیست؟ کجا امنیت دارن مردم؟ یه بحث خیلی جالبی بازم با یه سری از دوستامون که خب خیلی‌ها میگن خب من که سیاسی نیستم، حرف نمیزنم، من سیاسی نیستم باش به مشکلی. خب این حرف آخه کاملا اشتباهه. آدمایی که تو اون هواپیمای 752 تیکه شدن سیاسی بودن؟ کاری داشتن با سیاست؟ نه. الان بحث اصلی به نظرم جامعه ما اینه که هیچ کس امنیت نداره، هیچ کس امنیت جانی نداره. مگه این دختر، این مهسا امینی کاری داشت با سیاست؟ نداشت.
مگه این همه آدم ماها میشناسیم زندونن که کاری داشتن مگه ما داشتیم، مگه من داشت، الان من و تو هم دیگه کنسل شد رفتنمون به ایران، یعنی دیگه ما سیاسی شدیم از تک پادکست. بذار چیزی بگم، الان ببخشید قاطی پاتی میشه موضوع، ولی من میخوام چیزی بگم. خامنه‌ای که میاد تو این سخنرانی مسخرش میگه این خارج نشینا هم، یعنی ادعای خنده‌دارش که خارج نشینا همشون موز بگیره دولت‌های خارجی ان. آخه آدم باید بگه تو شخص و حکومتت که نوکر ذلیل روسیه بودین تو این 43 سال، اصلا به چه جرأتی حرف میزنین؟ اصلا فکر کنم جواب دادنشون کوچیک کردن خودمونه دیگه. الان منظورم واقعا یعنی دیگه این یه دونه رو خنده‌دار نیست آخه، یعنی خنده‌دارتر از این خودشون، یعنی حکومتشون سر تا پاش نوکر روسیه ان به تمام معنا. بعدش آخه این خنده‌دارتره. ما الان چرا اصلا خارجی؟ تو چرا خارجی؟ من چرا الان خارجم؟ من که خوب میتونستیم ایرانو با هم بسازیم، میتونستیم اون مملکت از همه مملکت‌های دنیا مطمئنم میتونستیم بهتر کنیم. نه حداقل میتونستیم یه کاری کنیم این ایران واقعا اون اعتباری که قرن‌ها طول کشید داشته باشه بین همه کشورهای دنیا از بین نبره دیگه، بهترش کنیم. دلیلی که ما رفتیم پس چیه؟ دلیلش همین فساد و آدمکشی و به هر حال ناکارآمدی مطلقه که این حکومت ایجاد کرده تو مملکتمون دیگه. مگه من و تو چرا نباید بشینیم آخه تورنتو؟ چه دلیلی داره؟ دلیلی نداره. هیچ کاری هم نداری واقعا اینجا. حالا به هر حال سرمون رو یه جوری همیشه ما مشغول کردیم و میکنیم، ولی منظورم اصلا این یه تیکه صحبتش و سخنرانی، مثلا سخنرانیش برام خیلی واقعا خنده‌دار، ولی از اون طرف واقعا عصبانی میکرد. برای اینکه میگم آخه ما بیرونیم. بعدش بازم اگه اینقدر بیورزه‌ای که تونستی چند نفریم آخه ما 7 میلیون ایرانی خارج ایرانی، پس اگه 7 میلیون ایرانی رو تونسته سازمان اسرائیل جاسوسی اسرائیلی آمریکا ببره زیر حالا موز بگیرونا شدیم، پس تو چقدر بدبختی آخه. 5 میلیون بیرون ایران ما رفتیم نگاه کردیم، یعنی میشیم یه چیزی 4.5%. یعنی خب دقیقاً میگم، ولی همون تیکه کوچیک سخنرانی طرف اصلا تمومه، یعنی توی دنیای دیگه یه دنیای دیگه بیچاره قرار گرفته. ولی بخشیم برگردیم صحبت‌های خودمون. میگم الان دو تا راه بیشتر نیست، یا خیلی از این نیروهای مسلح خود رژیم به نتیجه درست میرسن که باید ملحق شن به مردم، ملحق شن به ایران، یا نه باید به هر حال ادامه بدن و ادامهش چیزی جز خشونت و خونریزی و بدبختی نخواهد بود. من واقعا نمیدونم، غیبگو نیستم، نمیدونم آینده قراره. یه نکته خیلی عجیبی که من این چند وقت دقت کردم این بود که چپ و راست ماها تو میدیا بودیم، فاکس نیوز و CNN و حالا ترامپ و ایران و نوکلیر و بمب اتم و انرژی و اینا. بعد توی کشوری داره انقلاب انجام میشه، نه اسرائیل حرف زده نه CNN. حالا CNN یه کاوریجی داد، امانپور دوباره امروز یه کاوریجی داد، ولی خیلی عجیبه. یعنی من اینجوریم که نکنه با اینا ایرانو مفتی رو وردن دارن میچاپن اینجوریه که خب اگه اینا بیان دیگه این داستان خبری نیست. و تمام این بازی‌ها فیلمه از اولش هم، یعنی فیلم که بوده ولی از اولش هم واقعا اینی که اینا به اون راحت قور میزنن میگن این دشمن ماست، اینا میگن اینا دشمن ماست، کاملا یه گیم، ما هم این وسط نشستیم اینا دارن اشغال میکنن. هیچ حکومتی، بازم من میدونم هر کلمه یه معنی داره، ولی واقعا حداقل دارم سعی میکنم شمرده و درست حرف بزنم. به نظرم هیچ حکومتی تو این دنیا به حد جمهوری اسلامی باج نمیده. هیچ حکومتی تو دنیا امروز به حد جمهوری اسلامی به دنیا باج نمیده، حالا چه به چین چه به اربابشون. انقدر بی کاراکتر نیست که بگه آقا من این کارو دیگه نمیکنم. واقعا ذلیل فکر نکنم وجود داره حکومتی، و طبیعتا همین هم هست، چون که هیچ حکومتی انقدر نامشروع نیست. یعنی هر جای دنیا بری به هر حال یه پایگاه اولیه وجود داره هنوز، چه ونزوئلا بری، حتی کره شمالیش بری، از به دلیل شستشو مغزی این 7 دهه. منظورم رده اول تو دنیا از نظر باجدهی. از اون ورم خب باجو میده، در عوض چی مگه گرفته؟ هیچی. شما میتونی بگی من ترکیه هم یه جا باج میدم به پوتین، از اون ور خب یه سری امتیاز میگیرم. امتیازی که اینا میگیرن چیه؟ یه امتیاز فقط اینا میخوام، اونم چیه؟ بقای رژیم نامشروعشون، بقای سن خودشون فکر کنم، یعنی در حد سن خودشون، نه حتی نسل بعدی. نه همین روزمره زندگی دارن میکنن، موز بگیر روزمره، باج میده، امتیاز اون تو. بعد بحث جالب اینه که خب وقتی که به عنوان فرانسه، چه میدونم، حالا من پاسپورت فرانسه رو دارم، خب معلومه دقیقاً حرف تو درسته.
وقتی گاو شیرده مثل جمهوری اسلامی داری، مگه دیوانه‌ای بینو از دست بدی؟ خب معلومه اینا، اونا هم بیچاره که یعنی منافع ملی خودشو در نظر میگیره دیگه. خب مگه دیوونم برم یه حکومت محکم و قوی و بر اساس حالا حاکمیت قانون و با یه پایگاه قانونی با یه پایگاه قوی ملی داشته باشن؟ خب معلومه ایران سریع تبدیل میشه به یه خطر تو ذهن اینا دیگه، البته ذهن مریض خیلی از خارجی‌ها، چون که اصلا دیگه تصور نمی‌کنن بکنن ایران عادی بتونه اونجا دوباره خلق شه. بعد تبعاتش اصلا غیر قابل تصور برای اینا، چون که یه ایران عادی تمام، حالا نگیم تمام، اکثریت مشکلات سیاسی ناحیه اصلا خود به خود حل میشه. بحث امنیت خاورمیانه، بحث صلح تو خاورمیانه، بحث صادر کردن این تروریست اسلامی خودشون، اصلا این مریضی، این ویروس از کی ایجاد شده؟ دقیقاً زمان انقلاب ایران. ولی در نهایت دقیقاً همینی که میگی، به هر حال یه سیاست دورویی دارن که از یه طرف با اینا دارن ادامه میدن مذاکره رو، که اصلا غیر قابل باور این موضوع بازم. یعنی چطور میتونی همزمان ببینی طرف داره مملکتش رو اینجوری سلاخی میکنه، از اون طرف بگی من باهاش میرم توی سازمان ملل درس میدم و لبخند میزنم و به هر حال هیچ بیزنس از یوزوال به قول انگلیسی‌ها. این ناوال یه توییت کرده بود، البته بیشتر در رابطه با پوتین بود، ولی خیلی حرفش قشنگ بود. یعنی خودش اینجوری بود که ناوال همیشه داشت میگفتش که انشالله یه روزی بشه که واقعا دیگه جنگ و اینا نباشه، و خودش به این نتیجه رسیده بود که پریریکوزیت و پیش نیاز این که جنگ تو دنیا نباشه نبود دیکتاتور. یک دیکتاتور کافیه تا دوره جنگ ایجاد بشه. متاسفانه خب اگر آدم وضعیت دنیای فعلی رو در نظر بگیره، داره پسرفت میکنه دموکراسی، داره پسرفت میکنه دنیای آزاد. حالا صدر این گروه‌های دیکتاتوری هم چین و روسیه و به هر حال همین جمهوری اسلامی همیشه یه باندن اینا دیگه، تو همه ردبندی‌های اتفاقاتی که بعد تو دنیا میتونه بیفته اینا همیشه تو باند برندن. خودش اتفاقا این یه بحث خیلی مهمیه که آیا و همزمان هم خیلی‌ها تو غرب، حالا چه خواسته چه ناخواسته، حالا خواسته رو الان بهش میرسم، ولی ناخواسته یه جورایی با یه تنفر مریضواری از امریکا و به هر حال هرچی امریکا به عنوان اصول زندگی تو امریکا یا این دیدگاه‌های بگیم آزادی‌خواه، دموکراسی، کاپیتالیسم، حالا همه این موضوعایی که به هر حال 70 سال دنیا آزاد باش ساخته شده، بیشتر چپگرایی الان ما داریم تو خود نیویورک و واشنگتن و الی نشسته، هر چی میتونه فوشو خواهر مادر میده به خود امریکا و میگه نه ما باید بیشتر شبیه چین و روسیه و جمهوری اسلامی بشیم. طبیعتا خیلی حتما دیدن دیگه توی شبکه‌های اجتماعی یه چیز دیگه واضح‌تر از اتفاقی که بین اوکراین و روسیه افتاده که ما نداریم. یعنی یه طرف اومده متجاوز وارد یه کشوری شده بدون هیچ منطقی، بدون هیچ دلیلی، آدما رو کشته، بعدم الان اومده برای یه سری رفراندوم الکی اونا رو وابسته کرده به خودش، به کشور خودش روسیه. بعد هنوزم شما میتونید تو خیلی از این حالا مجله، روزنامه‌های چپگرا آدمایی پیدا کنی که میگن نه مشکل اصلا پوتین نیست، مشکل سیاست غرب و امریکاست تو این 40 سال 30 سال که به این نقطه ما رو رسونده. چرا شما همش مشکل رو با پوتین میبینین؟ وقتی که همچین ذهنیتی تو بین آدما میبینی اینجا، خب طبیعتاً با جمهوری اسلامی هم خیلی‌ها مشکلی میتونن نداشته باشن، حتی با این اتفاقات وحشتناکی که ما داریم هر روز میبینیم کوچه ایران داره اتفاق میفته. آخه برنامه‌شون هم معلوم نیست. یعنی اگه برنامه هم معلوم بود، تو گرفتی ما رو می‌خواید نمیدونم یه برجامی امضا بکنی و یه تحریمی برداری و چند سال مگه می‌خوای این کارو بکنی؟ حالا تو بیزنس هم تو می‌خوای یه کاری بکنی، یه ددلاینی به خودت میدی دیگه. وای نمیسی حالا ببینم چی شد که. نه خب اینا پوتین هم الان داره اون تهدید اتمی رو به عنوان یه لولو خورخوره استفاده میکنه. میگه که اگه شما با من راه نیاین، اگه شما زیادی سلاح برسونین به اوکراین و زلنسکی، اگه زیادی کمک کنین به اوکراین، من همیشه گزینه اتمی رو دارم. شایدم استفاده کنم، شایدم استفاده نکنم. پس نتیجه همین دوستایی که آدمایی که خود من و تو میشناسیم، همین آدمایی مثل ایلان ماسک یه توییت زد دیروز غیر قابل باور بود برای من. یعنی اومده طرف میگه من به عنوان ایلان ماسک پیشنهاد میدم به شما اوکراینیا بیاین یه قسمت از مملکتتون رو رد کنین، برین قبول کنین هر چی پوتین گفته، حداقل جنگ اتمی نشه. پس این دقیقاً کوتاه رفتن، چی میگن،
کوتاهی نسبت به یک کسی هستش که چیز دیگه زورگو. شما تو هر جا کوچه هم یه زورگو بیاد جلوت بگه ساعت تو بده، بعد بگه ببین، بعد میگه خب اون زنجیرت هم بده، بعد فردا رد میشی میگه ماشینت هم بده. خب تمامی نداره که پروتر میشه. اتفاقا پوتین و روسیه هم الان دقیقاً همینه. طرف میگه من اون کریمه رو گرفتم 7 سال 8 سال پیش، بعد میگه حالا که هیچی نگفتن بیا اونم میگیرم ازشون، بخش دانباس و حالا لوهانسک و اینا رو. بازم الان آماده‌ها میگن اوکی حالا کمک میکنیم ولی بیشتر از این نریم. داستانم این هیتلر میگفتی 70 سال پیش دقیقاً همین اتفاق افتاد که جنگ جهانی دوم شد. یعنی خیلی تو ذهنیتشون اینه که مماشات با یه سری دیکتاتور و زورگو به صلح میرسونه ما رو، در صورتی که تو تاریخ هر دفعه مماشات کردن با یه ارگانی که تروریست، دیکتاتوری یا هر چی که نزدیک به زورگویی بود همیشه بدبخت‌تر و خطرناکتر و هزینه‌اش به مراتب بیشتر شد بعدش. خب میگم مثال بارزش جنگ جهانی دوم دیگه، طرف اومد دیگه زورگوتر و چی میگن پرروبتر از هیتلر که ما نداشتیم تو تاریخ. طرف گفت این بخش چکسلواکی مال من، باش مال تو، ولی دیگه اذیت نه. این بخش اتریش هم مال من، باشه اونم گرفتی دیگه اذیت نکن. نه حالا کل چکسلواکی هم مال من، باشه اونم مال تو. نه دیگه تبدیل شد به جنگی که خب 100 میلیون کشته داد. ولی همین طرز تفکر نیست که مثلا اینا میگن اگه ما سر حجاب کوتاه بیایم دیگه حالا باید دونه تن بدیم. یعنی همین طرز تفکر رو دارن که اصلا نمیخوان بگن ما شنیدیم حرفتون رو. خب این دوتا موضوع کاملا متفاوته. یکی داره تجاوز میکنه، یعنی مرزهای کشور مستقل، و این طرف میگه من حقم به عنوان یه شهروند اینه که دلم نمیخواد این حجابو کنم سرم. با قوانین شما مخالفم. اکثریت جامعه ایران با قوانین جمهوری اسلامی مخالفه. خیلی پیچیده نیست اصلا موضوع ایران، اتفاقا خیلی ساده است. همین الان شما یه نظرسنجی کنین، یه پرسجو کنین مردم ایران، و همونجا مشخصا اکثریت مطلق برمیگردن میگن نه ما نمیخوایم حجاب اجباری. هر کی دلش میخواد هر چی بذاره نذاره، داشته باشه نداشته باشه. همونطور اصلا دفعه پیشم در مورد این موضوع با هم حرف زده بودیم. خب الان که دیگه حرفی دیگه نیست برای زدن، یعنی حکومت آدمکش ضد ایرانی که دیگه حرفی نمیشه در موردش زد. ولی اصلا موضوع رو احساساتی نکنیم، اصلا فکر کنیم ما اصلا ایرانی نیستیم. یه خلاصه‌ای کنیم از این 43 سال چه اتفاقی افتاد. امتحان دادن 43 سال به عنوان حاکمین، به عنوان کسی که تصمیم گیر بود تو این 43 سال. خب رد شدن دیگه در همه حوزه، شکست مطلق خورده ایران، همه حوزه. تو اگه جاشون بودی چیکار می‌کردی؟ یعنی الان اگه من به عهده میگرفتم، نه اگه تو اونور بودی، یعنی مثلا جای مثلا گاورمنت و حکومت بودی، گفتیم خداحافظ من حرف شما رو شنیدم میرم. چون الان اینا هم که اینجوریان که ما اسلام دیگه سرش گرده دیگه، ما فقط میخوام پاشی بری. نه ببین آخه خیلی اگه ما 10 سال پیش 20 سال پیش بودیم، طرف میتونست بگه من خب سعی کردم نتونستم، قابلیت مدیریت کشوری مثل ایران رو ندارم، عقل و شعورش رو ندارم و نمیتونم. خیلی ساده است دیگه، به قول من و تو هم برگردیم. یعنی یه سی او شاید یه فاوندر خوبه مثل یه انقلابی اومده یه حکومت دیگر رو انداخته، خودش سوار شده صندلی قدرت، ولی نمیتونه مدیریت کنه. خب میگه من نمیتونم، یکی دیگه بیاد مدیر عامل کاری که بشه. بریتانیا هم کرد، یعنی حالتی که این سیستم، این که تو واقعا یه حالت دموکراسی و نمیدونم یه بورد داری و بعد حالا یه پادشاه هم داری، اتفاقا خیلی مدل جالبی میتونست باشه که کارم بکنه. اینا نمیدونم چه جوری انقدر نتونستن کارش بندازن. اصلا از نظر فرهنگی هم این خودش هنوزم به نظرم میتونه یه گزینه خوبی باشه برای ما. یعنی سلطنت مشروع یعنی مشروع بر اساس چی میگن، کلماتم یادم رفته، جاشه باید ببری. انقلاب مشروطه تو ایران به هر حال همه چارچوباش هم هنوز داریم، ولی بحث اینه که too late به نظرم. الان چی میخواد بگه؟ اگه بگه باشه که مشخصه دیگه همشون محاکمه میشن و در بهترین حالت اگه آدما بخوان باشون بهشون کمترین ضربه رو بذارن تا ابد، اینا باید برن زندون. یعنی حداقل اون بخش تصمیم گیر که یه جوری شرکت کردن توی سرکوب مردم، اگه هم نخوان کوتاه بیان آدما که اعدام میشن، اگه هم بخوان فرار کنن که پیداشون میکنن آدما کجا برن. یعنی جایی هم ندارن برای رفتن. اینم یه مشکل اساسی ایناست. به هر حال بیچاره شاه هم خودش اون موقعی که هر جا که میتونست برم زیاد تحویلش نمیگرفتن، حالا چه برسه به اینا. ولی چقدر راجب شاه یاد گرفتیم، یعنی با توجه به ترینینگ ها و آموزش‌هایی که از دبستان اینا بود. خب وقتی خمینی و اینا رو وامی کردی، به هر حال تا دبستان راهنمایی
پیرمرد خوب، مهربون، خرد، اونجوری میدیدیمش. بعد که ویدیو در اومد اینجوری که یا ابوالفضل این دیگه این چه حرفاییه، این چه صحبت که مثلا برام عجیبه چی شد که اصلا ملت این حرفا رو هم فهمیدن که حالا بعداً فهمیدیم که اصلا انقلاب هم دزدیدن از دستشون. ولی یه حرفی من از فرح شنیدم توی که همین ویدیو خیلی قشنگ برام جالب بود. خب ایران توی حالتی ایران از یه جای درب و داغون شاه داشت میبردتش با سرعت خیلی زیادی، اصلا در نظر نگرفت با این سرعت جنبه میخواد و نمیدونم به طرف دروازه تمدن. آره و شروع کرد نمیدونم دانشجو فرستادن، بورسیه‌شون کرد و اینا و فرای حرف خیلی واضح زد و واقعا برای من کاملا منطقیه، یعنی اصلا جایی نداره که بخوام چیز نکنم، به شک بکنم. اینطوری بود که اتفاقی که برای خود ما هم افتاد دیگه، که بچه‌ها ما بچه‌مون از ایران میفرستیم میان اینجا و یهو اینجا رو میبینن و میبینن چقدر شما پیشرفته این و چقدر جلوین، ولی نمیبینن که این 100 سال 150 سال طول کشیده تا شما رسید به اینجا و الان همینو میرن تو کشور خودمون داد میزنن مرگ بر شما به خاطر اینکه توی 10 سال نیست 20 سال نیست ما الان داریم این کارو میکنیم و این پیشنس رو، این صبوری رو ندارن که وایسن تا این اتفاقا بیفته و همین هم شد اصلا ماهواره رو به روی ما بستن، نمیدونم اینترنت رو به روی ما بستن. محدودیت از کجا میاد؟ تو محدودیت کردن که نبینی که نفهمی. آره ولی خب دسترسی به اطلاعات یه چیزی نیستش که میتونی یه فاز باز کنی یه فاز ببندی، یه چیزیه که یه فقط دسترسی به اطلاعات نیست. من یادمه مثلا همون ایران که بودیم و مثلا داشتیم تو ایران کار میکردیم، من یکی از بزرگترین چالنجام موتیویت کردن بچه ها بود. یعنی از این که آقا مثلا بجومین سریع مثلا چه میدونم این کمپانی رو برسونیم به یه جایی، یا حالا بریم تو بورس یا کش اوت بکنیم. و من هر چقدر سعی میکردم که این رو قیافه‌اش که نگاه میکردم همه این خیلی مثل انگار مثلا من دارم چیز میگم، انگار دارم مثلا خالی میبندم یا دارم یاوه میگم یا یه همچین چیزی من داشتم نگاه میکردم. و بعد من یه مدت بعدش فهمیدم که ببین تو رفتی دنیا رو دیدی، مثلا رفتی بایوگرافی آدما رو خوندی، حالا مثلا میدونی که کلا موفقیت حالا تو پول خلاصه نمیشه، ولی فقط صرف این که تو وقتی کار میکنی کش اوت میکنی میای بیرون، میتونی حتی بری آیلند بخری، جزیره بخری، میتونی این ماشین رو بخری، میتونی حتی بری یات بخری و کشتی بخری و قایق بخری، جت بخری و اینا رو هم دیدی. یعنی اینا رویا نیست، خیلی فیزیبله. یعنی حالا درسته ما اسم استیو جابز و ایلان ماسک، ولی کلی آدم دیگه هستن اون زیر که همه، یعنی همین تو خیابونا اینجا هم راه میری همه خونه‌ها خفنه مثلا منبع مثال و اینجوریه که اینا کیان؟ آدم عادی ان یا حتی کارمند یه شرکت معمولی هم هست که میتونه همین چیزی افورد بکنه. و من اونجا تو ایران فهمیدم که من دلیلی که نمیتونم این رویا رو به بچه‌ها بفروشم که بعد انگیزه داشته باشیم که صبح و شب کار بکنیم، اینه که من هر چی اینا رو بگم یارو فکر میکنه دیگه حالا ماکسیممش اگه بهتری کنی شرکت رو هم بفروشی پرایدت میشه مثلا پژو، یا خیلی دیگه خودتو بکشی از خونه از طبقه 3 بری طبقه 18. اصلا انقدر ندیده بودن بچه‌ها که اصلا تو این رویا رو نمیتونستی بفروشی و همین بود که همونقدر مونده بودیم دیگه. عجیبه ولی من این تجربه رو اصلا نداشتم. یعنی برعکس تو، من از زمانی که شروع کردم رو الوپی کار کردم با مرشاد قشنگ تو چش بچه‌ها میدیدم. یعنی حالا من نمیدونم شاید یه سری چیزایی من بهشون نشون میدادم، میگفتم. من خیلی با بچه‌ها میشستم هر روز همینجوری گپ میزدیم در مورد آینده، اتفاقاتی که تو ایران میتونه بیفته. حالا من نمیدونم تو شرکت‌های دیگه چقدر در مورد سیاست و خیلی از بچه‌های ما قبلش روزنامه‌نگار بودن، خیلی هاشون تو همین جنبش سبز حالا فعالیت کرده بودن، دستگیر شده بودن، تهدیدشون کرده بودن. یعنی یه سری چیزای به هر حال دیده بودن و آگاه بودن. شاید به دلیل همین روزنامه‌نگار بودنشون دنیا رو تا حد زیادی فهمیده بودن، میدونستن به چی میتونیم برسیم. ولی اتفاقا من یکی از چیزایی که همیشه تعریف میکنم در مورد بچه‌ها این بود که اون حس امید رو توشون دیگه داشتم میدیدم. یعنی واقعا امید رو میدیدم، ولی از یه حدی بعد دیگه نمیتونستی بگی. آره خب حالا اون تا چه حدی توقعشو چقدر تونستی عوض کنی، تا کجا این میدونه که میتونه تارگتش هدفش چی میتونه باشه. اگه تارگتش هدفش این بود آیا تونستی بهش بگی نه تا ته میزم میتونی بری؟ من فهمیدم که از طبقه 3 بتونی خونه تو آپگرید کنی به طبقه 18 انقدی براشون ارزش نداشت که بخوان صبح تا شب براش بکشن، اینجوری که آقا هم طبقه 3 میمونن. آره میشه اونم به هر حال آدم اونجوری هم هست، ولی به نظرم خیلی همینجا هم در نظر بگیری. خب با کانادایی‌ها کار میکنیم، واقعا من اون
انگیزه واقعی رو تو خیلی ها نمیبینم. یعنی یکی از مشکلات اصلیم الان تو کانادا با فلش باکس اینه که حالا حداقل کانادایی‌های واقعی، حالا ما اسمشون رو میذاریم کانادای واقعی، سفید پوستی که اینجا بود و زندگی کرده، واقعا سیره. اون انرژی رو اصلا من نمیبینم اینجا. یعنی اون انرژی که اول ما تو الوپیک داشتیم واقعا بچه‌ها میگین واقعا بودن، واقعا طرف از 8 صبح بود تا 12 شب، هممونم بودیم. آره بخوای به مقایسه 100%. یعنی خیلی کم من این حسو دیدم که واقعا طرف بیاد همه چیشو ول کنه بگه من میچسبم به این شغلم، به این کارم، به این شرکت، به حالا نایبی و پزشک و باشون میسازیم. من اونو تجربه نکردم واقعا. حتی تو کارهای قبلی من خیلی کم اون حس همبستگی و تیم بودن رو کردم. ولی خب طبیعتا اینا بحث فرهنگیه، بحث باز کردن ذهنیت هاست نسبت به فرصت هایی که دنیا میتونه براشون ایجاد کنه، فراهم کنه. اینم یواش یواش میومد. یعنی جامعه بازشه، خارجی ها برن بیان، خود ایرانی ها برن بیان، دنیا رو ببینن. خب اونجوری چشه آدم باز میشه دیگه. یکی از فکر کنم چالش های اصلی برای آدم مثل ما، خیلی مشکله من بخوام خودم رو به عنوان کسی در نظر بگیرم که فکر کنم من هیچ جا نرفتم چجوری فکر میکنم. یعنی 10 20 30 40 50 60 دیگه بیشتر و بیشتر کشور رفتی، دیدی آدما باشون آشنا شدی، سر و کله زدی، کار کردی، حالا هر چی رابطه داشتی، یه دفعه‌ای عمق تجربه کره زمینیت، من نمیدونم اسمش چیه، انقدر زیاد میشه که اصلا با یه بعد کاملا متفاوتی به همه موضوع همینو میگم. اون بچه‌ای که میگی بسیجی تو ایران مونده فکرم میکنه خیلی بچه خوبیه چون دنیا رو ندیده، تو دنیا خودشه. تو مثلا اگه گوجک ندیده بودی که الوپک نمیفهمیدی یعنی چی. یا من اگر سیملس ندیده بودم و گراپ هاپ ندیده بودم که آنلاین فود اوردرینگ نمیفهمیدم یعنی چی. 100%. البته دو تا بحث متفاوته اینجا. یکی باز بودن اون دیدگاه و ذهنیت طرفه، یکی برمیگرده به شستشو مغزی شدن این آدماست، و سومین موضوع هم برمیگرده به اینکه یه انسان اصلا به عنوان یه فردی که اصلا هیچ اطلاعاتی فکر نداشته باشه، به صورت مثل یه حیوان. به هر حال حیوانم اصولاً بر نمیداره برادر و خواهر و نزدیکاشو اونجوری کتک بزنه و بکشه سر، مگر اینکه باور کنه میره بهشت. دقیقاً. خب این یه بحث شستشو مغزیه که به هر حال حتی اون بسیجی هم الان تو شهری که زندگی میکنه، فامیلی که داره، حتی اون آدم هم به هر حال مواجه میشه با یه سری واقعیات. اونطوری نیستش که ما حتی 20 سال پیش، حتی 10 سال پیش، دنیا داره عوض میشه. همون بسیجی اینستاگرامو داره، همون بسیجی توییتر رو داره، یعنی میبینه چه اتفاقاتی داره میفته تو دنیا. قطعاً الان پتانسیل برگشتن رو داره. من مطمئنم. حالا چرا یه سریا نمیخوان اینو ول کنن؟ ترکیب چند تا موضوع: ترس، ندونستن فردا. یعنی اینا میگن ما برگردیم چی میشه؟ آیا ما مجازات میشیم؟ آیا ما رو فردا دستگیر میکنن اینا که همکاری کردیم با این سیستم؟ اتفاقی برامون میفته، میکشن ما رو. یعنی این شفاف سازی به نظرم یکی از مهمترین محوراست از این به بعد. حالا من نمیدونم قراره کی هدایت کنه این موضوع رو، برای اینکه ببخشید امروز برنامه‌مون خیلی بحث اتفاقات اخیر ایران، ولی واقعا فکر کنم لازمه. همینه دیگه. واقعا فکر کنم لازمه. ولی یکی از موضوعاتی که من میبینم شخصا به مشکل خواهیم خورد به عنوان یه جامعه که میخواد عبور کنه از این جمهوری اسلامی، اینه که هرچند نباید کسی دنبال یه بت یا دنبال یه رهبر باشه، برای اینکه اشتباهه اون کار، دوباره نمیخوایم همون اتفاقات بیفته برامون، ولی به هر حال یه لیدرشیپی لازم داره، یه هدایت کننده، یه تیمی، یه چیزی لازم داریم که خط نشون بده، بگه اوکی اینه مرحله بعد، اینه اتفاقاتی بعد باید بیفته. برای دوستانی که میخوان ول کنن این سیستم و ملحق شن به مردم، اینه فرایندش. شما این کارو بکنین و به هیچ عنوان فردا روزی که به هر حال این حکومت از بین رفت باهاتون کاری نخواهیم داشت، شما رو زندون نمیندازیم، شما رو کتک نمیزنیم، فامیلتون رو باهاشون کاری نخواهیم داشت، ولی اینه روشش. تا این موقع هم وقت دارین. از اون تاریخ به بعد تمام شد. شما بعدا نمیتونین برگردین تو دادگاه حالا نورنبرگ، طوری که قراره ما به هر حال یه روزی امیدوارم داشته باشیم برای محاکمه این جنایتکارا، ولی اون موقع نمیتونم برگردم من نمیدونستم. این جور چیزاست که به نظرم الان خیلی ضروریه. از یه طرف خیلی غمگینم و ناراحتم که تو 2022 که AI داره نقاشی میکشه و فیلم میسازه و جیمز وب داره عکس از اگزوپلنتا و کهکشانا میگیره، ما کجاییم؟ از یه طرف هم جالبه اون روی
انسانو دیدن و به هر حال بازی خیلی کمیه این 40 سال 50 سال 60 سال برای یک کشور، برای اصلا برگرد به تاریخ خود فرانسه. میگم من این همیشه هم دو فرهنگه، هم دو تابعیتی، ولی واقعا فرانسوی هم هستم دیگه، اونجا بزرگ شدم. فرانسه هم 2 چیز اصلی مدرسه بهمون یاد دادن، یعنی در طول اون 12 سال از مدرسه تا دبیرستان. یکی اینکه بدترین جرمی که کسی میتونه مرتکب بشه، اگه گفتی چیه، اینه که همکاری کنی با دشمن. یعنی بهشون میگفتن collaboration. زمانی که هیتلر وارد فرانسه شده بود، به هر حال به عنوان یه ننگ تاریخی بین فرانسوی‌ها این مونده که خیلی از فرانسوی همکاری کردن و با هیتلر تریتور دیگه، خیانتکار واقعی. و به هر حال اولین اصلی که تو مدرسه یه جورایی دارن سعی میکنن همیشه القا کنن بین همه صحبت‌ها و درس‌های تاریخ و اینا، اینه که collaboration، همکاری با دشمن بدترین کاره. و 2 اینه که پروسه دموکراسی سازی، آزادی، پروسه آزاد کردن فرانسه از زمان لویی 14 که شروع شد، لویی 15 لویی 16 و حالا رسید به انقلاب فرانسه، یه پروسه 140 ساله بود. یعنی با دقت خیلی زیاد به ما اینا رو یاد دادن و همیشه حتی اون موقع بچه‌ام بودم، به هر حال ما همیشه تو خونه خانه‌ها هر روز بلا استثنا حرف سیاسی بود دیگه. حالا چه زمانی که من پدر بزرگم با ما زنده میکرد که خودش نقشی داشت زمانش، به هر حال شیر و خورشید کار میکرد و اینا، همیشه به هر حال میرسیدیم به همین صحبت‌ها که بختیار این بود، که میذاشتیم بختیار کارشو میکرد به اینجا نمیرسیدیم. و پدرم برگشت مثلا بهش میگفت خب نه آره، به هر حال یه سری دیدگاه‌های ویژه داشت خودش. ولی بحث این بود که فرانسه 140 سال طول کشید. دقیقاً حرف خودت چند دقیقه پیش میزدی، مثلا اینطوری نیستش که انگشتتو به هم بزنی بعد تمام شده. این کشوری که 2005 آدمای خفنی هم بودن این بختیار. یعنی من ویدیو رو الان میبینم میفهمم و اینا ما هم نمیدونستیم. یعنی این ویدیو رو که الان داره میبینه اینجوری که یا علی واقعا اون یه مستندی من همیشه توصیه میکنم همه نگاهش کنن، چند سال پیش در اومد، فکر کنم شبکه من و تو بود. آره بختیار حالت 37 روز آفرین. واقعا یه برنامه خیلی خیلی آدم گریهش میگیره واقعا، یعنی غم انگیز و آدم واقعا افسرده میشه حتی بعد از 30 بار من یه ضعفی دارم، اونم اینه که من به صورت پیشورز همه آدما رو خیلی خوب میبینم، حتی اگر یارو 10 تا کار بدم بکنه اینجوریام که باز این آدم خوبیه نمیدونه، باز نمیفهمه. حتی آدمم، یعنی مثلا آدمم یعنی مثلا حتی قذافی هم میکشتن، من اینجوریام که بابا از کشته شدن یه آدم هر چقدر بد، هر چقدر آدم که خوشحال که نمیشه که، میدونی، حالا باشه رفت مرد، میدونی، حتی از، ولی یواش یواش دارم به این نتیجه میرسم که شیطان هست در این دنیا. قطعا شاید طرف شیطان به دنیا نمیاد، ولی قطعا شیطان از یه جا به بعد به وجود میاد تو هر کسی و اگه حواسش نباشه طرف کنترل کامل طرفو میگیره. واقعا الان میگم یه کتابی دارم میخونم، بچه اصولا وقتی که در مورد کتاب و این چیزاست خوششون میاد، یه نویسنده است البته سیاستمدار امریکایی، ریچارد هاس، HAAS، یکی از معاونای جورج بوش پدر زمان جنگ عراق و کویت که امریکا وارد کویت شد و نجات داد کویتو. یه کتابی داره اسمش هست خیلی ساده The World، دنیا. بعد این در مورد وضعیت فعلی دنیا یه سری توضیحاتی میده و به خصوص میگم بخش اولش تاریخچه از قرن 16 یا اوایل قرن 17 تا فروپاشی دیوان برلین 1989. و میگم خوبی کتاب اینه که در عرض همون شاید 60-70 صفحه که این تاریخ 300 ساله رو مرور میکنه به صورت خیلی چکیده، آدم همه این پترنا رو میبینه که چقدر بالا پایین داشت دنیا، به چه حدی دنیا میتونست یه جای وحشتناک و خطرناک و واقعا ترسناکی باشه. همین 70 سال پیش داستانهای جنگ جهانی دوم آدم میخونه و بعد چقدر میتونه در عرض 10 سال، یعنی اینو من دارم فقط میگم که در عرض 10 سال چقدر میتونه یه دفعه دنیا یه جای فوق‌العاده پر از امید و پر از شادی و پیشرفت و همبستگی و به هر حال هر اتفاقی که آلمان هم به نظر میاد که از مثالای بارز این موضوعه که به یه حدی دیگه داغون و خراب از بین رفته بود و بعد از اون اتفاقات وحشتناکی که توی اردوگاه‌های مرگ اتفاق افتاده بود، ولی در عرض 15 سال آلمان تبدیل شده بود به یکی از به هر حال بهترین جایی که
آلمان طبیعتاً غربی به بهترین جای دنیا تبدیل شده بود. بنابراین تو این لحظات شاید خیلی خیلی دردناک و تاریکی که ما توش قرار گرفتیم، من واقعا میگم یکی از اتفاقاتی که خوشحالم کردم، نمیدونم میشه اصلا گفت خوشحال، واقعا یه امید واقعی بهم داد همین ورود به صحنه یه سری آدمایی هستن که میتونن ایران رو دوباره بسازن. مشخصه که تمام تلاش این حکومت، یا این یه مثال، حکومت‌های مشابهی هم تو تاریخ هیچ وقت نتونستن ذات آدمو از بین ببرن، اون خوبی رو که داری در موردش حرف میزنی. یعنی این بچه‌هایی که خودمون هم بچه‌های انقلابیم، درسته حالا من که ایران بزرگ نشدم، ولی همین به قول تو پدر مادرایی که الان بچه دارن، بچه‌هاشون الان دارن علیه این حکومت، علیه این ظلم و فساد و همه چی شکایت میکنن و دارن واقعا خواستشون رو مشخص میکنن. مثلا من با همه بچه‌ها که صحبت می‌کردم، مثلا خب خیلی اکتیو نبودن. یعنی مثلا ما همیشه از اول هر بار که یه اتفاقی میافتاد، اصلا اون بحث علیه حکومت نیست، چیزی که آقا با منطق خود عقل خود میگه آقا این نامردیه، این درست نیست، این کار نباید کرد و اینا. و هم اینجوری بودن که احساس می‌کردم که مثلا خیلی هم که شرکت نمی‌کردن توی این اعتراضات و اینا، به خاطر این بودن که حالا 2 تا اعتراض می‌کنی و داره یه دردسری هم برام میشه و دیگه هم هیچ اتفاقی هم نمی‌افته. ولی من هیچ وقت احساس نداشتم. من همیشه از اولش، یعنی اصلا دلیلی که شاید ما هم رفتیم ایران کار کردیم بود که امیده رو همچنان، یعنی من اینجوری من تو لایف تایم خودم ایران مشتی رو میبینم. من تو لایف تایم خودم مشتی از همون اول این احساس رو داشتم. خیلی جالب بود برام که خیلی گفتن نه ما اصلا اینطوری به قضیه نگاه نمی‌کردیم. نه 100%. شاید اینجا خوب بشه یه صحبتی برگردیم ایران و یه سری از اتفاقاتی که تو چند سال میافتاد نتونستیم اون دفعه درست بحث رو باز کنیم و در مورد یه سری اتفاقاتی که هم برای خودم پیش اومد هم برای اکوسیستم پیش اومد یه مقداری صحبت کنیم، برای اینکه به نظرم خیلی ربط داره به همین تظاهرات و انقلابی که به نظرم داره شروع میشه تو کشورمون. اولا که اون حرفی که زدی در مورد خیلی از این دوستایی که تا حالا داشتیم حرفی نمیزدن و الان فعال شدن، به نظرم واقعا وسط بازی تمومه. به نظرم واقعا الان هیچ کس نباید ساکت باشه. یا الان آره، ولی قبلش منطق این بود که الکی میفتی دردسر برای هیچی. میگم یکی از نتیجه‌های فوق‌العاده این 3 هفته اینه که وسط بازها دارن بازنده ها میشن. مشخص داره میشه کی حرف نمیزنه. یعنی همه در حال یه اتفاق جمعی داره میفته که کسی که سکوت کرده مشکوک شده. چرا سکوت میکنی؟ مگه از چی میترسی دیگه؟ البته نمیدونم در جریانی یا نه، ولی من حداقل در جریانم که مثلا بچه‌ها تو استارتاپ و اینا اذیت دارن میکنن، یعنی بابت توییت دارن اذیت میکنن، دارن میبرن. 100%. یعنی اینطوری هم نیست که بگیم مثلا چرا حرفی نزدی، حرف بزنی بردن. 100%. ولی اونجاست که منم الان واقعا در جایگاهی نیستم از زایه توییت بزنی ببرنت. وای اصلا آخه دیگه میگم همون صحبته که ما هممون موز بگیره دولت خارجی همونقدر مسخره است. ولی واقعا من که در جایگاه نیستم به کسی بگم چیکار کنه نکنه، ولی واقعا از نظر به عنوان انسان آیا میشه سکوت کرد با اتفاقاتی که الان تو کشورشون داره میفته، تو کشورمون داره میفته؟ آیا در آینده نمیگه طرف من اون موقع نباید سکوت میکردم؟ آیا برمیگردی به همین بیچاره بختیار فکر میکنیم یکی از دلایلی که دولت شکست خورد چون که خیلیا اون اکثریت ساکت بودن که نخواستن حرف بزنن. همین پدر مادرای ما خیلی هاشون که موافق بودن. مشکل همیشه اون اکثریتی که تو شرکت، حتی تو اسکیل شرکت ها، یعنی همیشه مشکل اکثریت خاموش هم همیشه مشکل اون اون همیشه اونی که فک میزنه، قور میزنه، حرف میزنه، وکال تره تو محترم است. 100%. حالا بحثم به کجا میخوام برسونم و واقعا این یه موضوعی که همش تو ذهنم تو این چند روز خیلی دلم میخواست یه سری توییت بزنم در مورد یه سری از این گروه و شرکت‌ها تو ایران فعالیت میکنن و میدونیم، همه میدونن که وابستن به حکومت، کاملا وابسته به حکومتن. همین تو استارتاپ های معروف ایران، حالا در موردش هم حرف میزنیم اگه دیگه الان تعارفی با کسی نداریم. از نظر سیاسی الان ما داشتیم فکر میکردیم چیکار باید کرد. خب یکی از ویژگی های گروه های تروریستی، و من میگم یعنی حکومت جمهوری اسلامی تبدیل شده به حکومت تروریستی دیگه، چیز دیگه نیست. کسی که مملکت خودش رو حاضر اینجوری بکشه و از بین ببره چیزی جز یک حکومت مافیا تروریستی نیست. خب یعنی این
فرض اولمون. خب شما با گروه تروریست چیکار باید بکنی؟ منبع مالی طرفو باید از بین ببندی، یعنی منابع مالیشون رو از بین باید ببری که نتونه با طرف باش سرکوب کنه. یعنی یکی از صحبت‌ها که ما همیشه تو ایران داشتیم، یه سری از این به اصطلاح خبرنگارای خارجی که تو ایران بودن که مشخص بود به هر حال همکاری میکنن با حکومت، همیشه سعی می‌کردن تو مصاحبه هاشون با من بگن خب آخه شما که اومدی ایران چقدر دولت کمکت کرده؟ میگم هیچی. چقدر بهتون اجازه داده که کار کنیم؟ میگم آخه نه اجازه داده، نه فعلا خدا رو شکر البته اون موقع دیگه نه زیاد اذیت کرده. ولی یعنی هیچ کاری شما ندارین، هیچ حرفی ندارین بزنین مثلا بگین که حکومت شما رو کمک کرده، دولت روحانی. نه هیچ کاری نکردم برای من. حالا چرا اینا رو توضیح میدم؟ ما الان باید پس برگردیم ببینیم چه اتفاقی افتاده برای خیلی از این گروهایی که تو ایران که هم با ما رقیب بودن هم با شما رقیب بودن. مثال بارزش میگم اسنپ. چی کار باید کرد با این گروه ها؟ الان ما میدونیم هزاران نفر خیلی خوب آدمای درست که همین الان هم خیلی هاشون اعتصاب کردن که واقعا ایران دوستن و برای هیچ دخالتی تو کار سیاسی ندارن، ولی مجبور بودن یا خواستن توی گروهی مثل اسنپ کار کنن. از نظر فلسفه، از نظر پرنسیپ چیکار باید کرد؟ ما میدونیم که پشت پرده، و برگردم اون بحث منابع مالی حکومت سرکوبگر جمهوری اسلامی، اینه که یکی از منابع مالیش ستاد اجراییه، یکی از منابع مالیش هم ازش درآمدزایی میکنن بنیاد مستضعفانه. خب همین دو گروه بنیاد رو در نظر بگیری که از سهامدارای عمده گروه اسنپه همین الان. خب شما چیکار باید بکنی؟ ولی انتظار داری از اون کسی که داره میره اونجا، میدونم حالا احتمالاً جوابت هم آره است، انتظار میگه از یه دیولپری که میخواد بره اونجا استخدام بشه بره بک استوری نگاه کنه و تازه تو کشور همه رو داره. نه دقیقاً من سوالم و موزلم و اون، یعنی اگه به من و تو آفر اینوستمنت دادن، من و تو قدم میگفتیم اون موقع که جو اینطوری نبود. من والا نمیگفتم، یعنی من نمیگم که کار درسته یا غلطه، ولی با توجه به اطلاعاتی که در مورد اینا همون موقع هم داشتم و به هر حال پیشنهادم داده بودن، یه موقع یه صندوق سرمایه‌گذاری رو انداخته بودن، اونم سینا بود، همچین چیزی بود. نه ما رد کردیم، برای اینکه همون موقع هم این مشکلات پیش اومده بود و به هر حال کشت و کشتارا شروع شده بود، خیلی‌ها رو همون موقع زندون انداخته بودن. ولی بحث میخوام به عنوان صورت مسئله یه بحث مهمی هممون باید اینو در نظر بگیریم و همه صحبت کنیم. چی کار باید کرد وقتی که شما یه حکومتی داری که دست رو همه چی گذاشته؟ اصلا شاید نمیخواستن اینا وارد شرکتشون بشه بنیاد از طریق ایرانسل، ولی شده. حالا چیکار باید کرد؟ تو میدونی که هر درآمدی ایجاد میکنی تو این شرکت، یه بخشش برمیگرده میرزنش تو حساب فلانی که بعدش باش چیکار میکنه. کشور رو که نمیساده، داره پول سرکوبگرا رو میده، پول سپاهیاشو و بسیجیاشو میده که سرکوب کنه مملکتو. اینو که دیگه مشخصه. وقتی که ما هممون میگیم نباید شما به هیچ عنوان با این حکومت سازش کنین، به هیچ عنوان نباید اجازه بدین دسترسی پیدا کنه به منابع مالی بیرون از کشورشون، به هیچ عنوان در این مقطع نباید تحریم‌ها رو بردارین. چرا؟ چون که هر دلاری وارد ایران بشه خرج مملکت ما که نمیشه. نمیرن که به استارتاپ‌های کشور کمک کنن، اینا میرن یا دنبال ماجراجویی توی ناحیه خاورمیانه و دورتر، یا میان پول این گروه‌های سرکوبشون رو میدن که بتونن حداقل وفاداری رو قوی‌تر کنن. قبول؟ یعنی اینه قبول. ولی شبیه هر کی یه درخت بکاره تا دنیا جنگل بشه است، بعد اینجوری که حالا چه حرف قشنگی ولی پرکتیکال نیست. حالا دلار و اینا رو ندن، خود داره میره تو پاچه خودمون، میدونی؟ یعنی گرونیش داره رو من فشار داره میذاره، رو مادرم، رو پدرم، رو دوستام داره میذاره، میدونی؟ از اون موقع انتظار داشتی که حالا مثلا همه بیان بگن نه، یا حالا آره در شرایط حساس کنونی مثلا یه همچین انتظاری هست. بله میگم یعنی واقعا یه موضوع مهمیه دیگه. از یه طرف ما میدونیم دیگه، چون که نه خودت نه من دسترسی نداشتیم، کسی به ما کمک نکرده، سرمایه گذاری ما نداشتیم که از طرف دولتی حکومتی جز اذیت کاری نکردن اینا. بنابراین این بخش اول. پس ما میدونیم که هیچ دلاری بر نمیگرده مستقیما. طبیعتا ما نمیشه گفت 100% پول خرج سرکوب و به هر حال ماجراجویی‌های منطقه‌شون میره و تامین کردن هزینه‌های حزب الله و بقیه گروه‌هاشون، ولی شاید 10% 20%ش میریزه تو حساب‌های مختلفی که تو کشور دارن و اینم تبدیل میشه به هر حال به یه چرخش اقتصادی. یه سوال مهمیه، چیکار باید کرد؟ ما میدونیم که بخش عمدهش بر علیه مملکت ما داره استفاده میشه، درسته؟ شاید دلار رو یه ذره پایین بیاره، ولی دلاری که 1000 بود شد 3000 شده 33000، شاید 33000 بشه دوباره 25000، ولی اتفاق خاصی نمیفته بر مملکتمون. از اونورم میگم یه مسئله واقعا ساختاری این نظام الان که همه چی دستشو گذاشته، چیکار باید کرد؟ یعنی کسی که الان میدونه
شرکتش سرمایه گذار عمده‌اش گروهی مثل بنیان مستضعفانه چیکار باید بکنه؟ درسته تحریم نمیشه کرد، طرف میگه خب من کجا شغل پیدا کنم؟ اینو به عنوان یه مسئله دارم مطرح میکنم، یعنی یه چیزی که من خودم جواب ندارم براش، واقعا یه معماست. یعنی گیر کردن، همه گیر کردن. اگه قبول نکنی سرمایه گذاری از طرفشون که ما نکردیم، خب نهایت نتیجهش میشه این که شده، یعنی ما دسترسی به هیچی نداشتیم، مجبور شدیم چه میدونم. اصلا همین داستانی که به همه رو آدم دعوت میکنه برای خیلی، یا حتی اون بنده خدایی هم که شاید باید مخالف باشه، ولی خب واقعا اینقدر یه جوری وصله که فقط زندگی خیلی رو تحت تاثیر شاید قرار خواهد داد. دقیقاً من میگم یه موضوع خیلی مشکلیه که به خصوص الان با اتفاقاتی که افتاده هی تصمیم مشکل تر میشه دیگه برای خیلیا. یعنی وجدانت چی میگه بهت؟ آخه به قیافه هاشون نمیاد انقدر. آخه یادت همیشه میگفتم ما نمیدونیم مملکت چجوری کار میکنه، احتمالاً امام زمان میچرخونتش، یعنی همچین تیپ و اصطلاحاتی بین مردم همیشه بود و اینا. ولی از یه طرف همیشه مثلا تا یه اتفاقی میافتاد و اینا مثلا میگفتی نه اینا مثلا حالا یه جنگی میخواست بشه ولی اینا خیلی قوی ان، کسی جرئت نره برن. یعنی همیشه توی اون حالت بلبشوه یه خردی هم حداقل یه خردی هم اون احساس می‌کردی، ولی الان فکر کنم رسما دیگه هیچ خردی نیست. یعنی تو الان فکر کنم شانسی اومدی 100%. و البته در مورد این اقتدار حکومت به نظرم از این پوشالی‌تر وجود نداره. یعنی به نظرم باز برگردیم به بحث تاریخی، تو این حداقل 100 سال از زمان قاجار تا به حال فکر نکنم به این حد از نظر بین الملل حکومت و نظام و نیروی نظامیمون ضعیف و در موضع ضعف قرار گرفته باشه. واقعا هر کی هر کاری میخواد میتونه با ما بکنه. الان خیلی واقعا هم خطرناکه هم ناراحت کننده است. برمیگردیم دوباره به همون صحبت‌های اولمون. تو راجع به قوانین ارتش اطلاعی داری؟ آیا ارتش اصلا میتونه روی آدمای خودش آتش باز کنه یا نه جزء مثلا قسم خوردنشون اینه که نه فقط نسبت به دشمن بیرونی فقط میتونن؟ 100% هر ارتشی تو هر جای دنیا. ولی طبیعتا مسئله هممون سپاست. مسئله همه ایرانی‌ها الان برمیگرده به موضوع و جایگاه سپاه تو هم بخش امنیتی کشور. یارو درست کرده ولی البته میگم اهل تاریخ باشی خیلی خیلی شباهت زیادی وجود داره با 2 تا ارگان دیگه تو 2 مقطع متفاوت در تاریخ. یک ارتش به اصطلاح ارتش کمونیست چین People's Liberation Army، ارتش آزادیخواه مردمی که به هیچ عنوان حتی توی قوانین اولیه‌اش هدفش دفاع از مردم چین نیست، هدفش جلوگیری از هر نوع براندازی سیستم کمونیستی چینه. دقیقاً هدفش مشابه هدف سپاه که اینا سپاه پاسداران جمهوری اسلامی انقلاب اسلامی هستند و دقیقاً مثال تاریخی هر 2 تا گروه برمیگرده به گروه SS آلمانیا، شوتستافل، درست که هیملر سال 30 میلادی ایجاد کرده بود. اونها به هیچ عنوان دخالت تو بحث دفاع از مرز و بوم و ملت آلمان نمی کردن. فقط هدفشون جلوگیری از هر نوع حرکت برانداز و به هر حال حمله به اصل نظام نازی بود. اینا خب به نظرم خیلی درسشون رو خوب خوندن. هر کی که به اینا مشاوره داد یه الگو برداری خیلی خوبی کردن از یه سری از این سازمان‌های وحشتناکی که تو تاریخ توسط یه سری حکومت‌های وحشتناک ایجاد شده بود. آره دیگه، یارو اون حرف این که هر کی دوست نداره پاش از این حرکت بره، یعنی دیگه حجت رو تمام کردی. طرز فکر اصلا دیگه من تو حرف ندارم. حرفی ما نداریم. واقعا ما هیچ حرفی الان واقعا هیچ حرفی نداریم. منظورم همه اینا هم که ما الان میگیم تکرار مکررات، یعنی همه تو ایران از ما بهتر همه اینا رو میدونن، ولی ما اومدیم اینجا نشستیم. بیشتر فکر کنم بحث ذره این سشن چی میگن سایکوتراپی اومدیم میشه روانشناس. بیا کاری بکنیم. بیا فرض بکنیم که من فکر نمی‌کنم فرض محالی هم باشه که در آینده خیلی نزدیک کشور درست بشه و حداقل این محدودیت‌های احمقانه رو اصلا درست شدنشو کار ندارم. مثلا از کسی انتظار ندارم درستش کنه. این دیگه این کارهای احمقانه روسری و به چیزای بیسیک زایه حرف زدن اینا رو ما نداشته باشیم. چیکار می‌کنی؟ تو برمیگردی میمونی اینجا، نصفشو میری ایران میمونی، میری اونجا دوره شرکت دیگه بزنی؟
واردات جک دنیلز رو بگیری دست چیکار کنی؟ کنابیس اینجا که میتونیم بهترین تامین کننده رو پیدا کنیم. من ببخشید ولی با اصل ماجرا مشکل دارم و فکر نمی‌کنم. من فکر نمی‌کنم. حالا فکر کنم به یه نحو دیگه میگی با اصلاح یه سری از مشکلاتی که این نه فکر ایران معمولی مثل اینجا. پس ما میگیم یه حکومت جدید با یه چارچوب جدید با خاک خودمون. بحث حاکمیت قانون باید مبنای همه چی باشه. درست؟ چون ما خیلی هممون فکر کردیم که میتونیم راحت دل بزنیم و بیایم اینجا زندگیمونو بکنیم. نیست، این اصلا کار راحت اصلا نمیشه. نه میگم حتی برای منی که تو ایران بزرگ نشدم واقعا اون کششی که نسبت به ایران دارم هیچ جای دنیا ندارم و اون خوشحالی که دارم وقتی که میبینم کشور رو دارم میسازم هیچ جای دیگه نداشتم و نخواهم داشت. مشخصه یه چیز درونیه به نظرم هممون اونو داریم. پس آره فرض کنیم همه چی درست شد، آیا برمیگردم؟ آره 100%. آره چرا که نه. چیکار می‌کنین؟ خیلی برنامه‌ها دارم، خیلی فکر کردم، خیلی کارا میشه کرد. پس بهش فکر کردی؟ همیشه فکر میکنم. تو از روز که تا بشه آماده شده رفتی کاراتو کردی. به قول همکارای دویچه بانک هم بچه بودم که خیلی جوان بودم، همیشه من این کیفمو داشتم، همه پرزنتیشنام توش بود، میرفتیم پیش سرمایه‌گذارینا، برنامه‌مو هم همیشه ما میریختیم the man with the plan. ولی واقعا نه خیلی فکر میکنم. میدونی همیشه آدم براش تبدیل شده واقعا به یه آرزو، به یه رویا برای خیلی از ماها، خودم، یعنی خیلی همه ایرانی‌ها به هر حال برامون اون روزی که بتونیم واقعا تو کشور خودمون راحت باشیم. آخه من ببخشید چرا باید ما نتونیم برگردیم کشور خودمون؟ برمیگردیم. چرا؟ برمیگردیم. ما که خوبی، کمک، سرمایه تا قبل این پادکست که میتونستیم برگردیم، از این پادکست دیگه نمیتونیم برگردیم. من که خیلی وقت نمیتونم برگردم ولی نمیتونیم که میتونیم برگردیم. آقای رئیسی ما رو دعوت کردن، میگه هر کی میخواد میتونه بیاد. آقای اژه‌ای آره میتونیم برگردیم. معلومه بعدش چیکار میکنیم. ولی بحث اینه که چقدر احمقانه با ضبط یه پادکست بترسی که نتونی بری کشورت. هیچ جای دنیا نمیتونیم با یه توییت چی با یه پادکست. من مطمئنم خیلی از دوستامون، خیلی از هممیهنانمون، خیلی از آدمایی که بیرون از ایرانن فکر میکنن حتی با یه پست اینستاگرام خطر دستگیری داره براشون. پست اینستاگرام یه روز 20 تا رفیق داره، اکانت پرایوت داره. دقیقاً با یه اسم مستعار، با یه اکانت چی میگن بسته که اصلا طرف نتونه. حتی اونا هم نگرانن که من نکنه اینو. من یه مثال بزنم. ما یه نامه نوشتیم به رئیس جمهور فرانسه ماکرون با یه سری از دوستام که ازش خواستیم آقای فلانی شما که کشورتون بر اساس آزادی، بر اساس حقوق بشر ساخته شده، همه چیش بر اساس این اصول آزادی و اگالیته فراترنیته دیگه، برابری و ایناست، آخه به چه جرأت هنوز شما با اینا قطع رابطه نکردین؟ هنوز توی جلسات سازمان ملل باشون صحبت کردین، میشینین جلسه میذارین، هنوزم میخواین باهاشون مماشات کنین، هنوزم باهاشون میخواین کوتاه بیاین سر یه سری موضوع. بعد من گفتم دیگه آخه نامه به این سادگی دیگه ما چیزی نمیگیم، میگیم فعلا رابطه ها رو متوقف کن، رفت آمد رو متوقف کن، سفیر تو بکش بیرون از اونجا، سفیر ایران رو بنداز بیرون از فرانسه. 70-80% دوستان گفتن ما امضا نمی‌کنیم. میگم آخه دیگه چیه مگه ما میگیم یه اسم تو بزن با شغلت، میگه من نمیخوام، من موافق نیستم، اینجوری نمیدونم چی فردا اتفاق میتونه بیفته. آخه خیلیامون اینقدر من تو داریم رو آدمو حساب میکنیم بابا تو یه میتینگ کمپانی خودت میخوای راجع به یه فیچر نظر بگیرید همه خاموشن، حالا دیگه چه برسه به این چیزا. متاسفانه اینه. ولی از اون ورم خب اون قدم لازم نیست همه فعال باشن. یعنی خیلی از این اتفاقات تاریخی که افتادن تو دنیا رو نگاه میکنیم 2-3% جامعه فعال شه تمامه. هر جای دنیا هر چقدر خشن حکومت، یعنی 2-3% چیز زیادی نیست و به نظر ما بهش رسیدیم. حالا فقط لازمه یکم هماهنگی بهتری داشته باشیم. چند تا سوال سخت مثلا همین اگه ایران بشه یه جای معمولی مثل همه جای دنیا، کلمه رو معمولی بشه مثل همه جای دنیا، فکر میکنیم مثلا حالا مثلا میتونم جایی برای دیجی کالا اینا ببینم حتی اگر آمازون اینا باشن، ولی مثلا فکر می‌کنی چه اتفاقی، حتی کافه بازار اینا مال بارو بستن ها،
ولی فکر کنید مثلا چه اتفاقاتی برای این تیپ کمپانی میفته. مثلا وقتی AWS هست و Cloudflare هست و اینا، چه اتفاقی برای ابراروان میفته، چه اتفاقی برای کافه بازار میفته، چه اتفاقی ابراروان خودش. من این کمپانی‌ها رو حالا منم الان دیگه دو به شکم راستش بخوای، با اینکه آدمای توشو میشناسم و برای بچه‌هاشو میشناسم و مثلا این ساو پرداز نمیدونم قضیهش چیه که اینقدر هی دارن میگن، نمیدونم ابراروان خب دیگه تابلو میتونه باشه. من هیچ نظری راجبش ندارم یعنی به هر حال توی ایران کار کنی که کارت گیر میکنه. یعنی دقیقاً فکر کنم کسی نیت بد نداره، کارت گیر میکنه. فکر کنم یکم بی‌انصافه از خارج بخواد آدم قضاوت کنه روی سری کارهایی که شرکت‌ها مجبور میشن تو ایران بکنن. حالا اون همیشه به نظرم اون مرز بین موضوعاتی که تحمیل میشه به شرکت‌ها که باید قبول کنی و باید همکاری کنی و جایی که خودت حاضری بیش از اونی که میخوان همکاری کنی، اون کجاست اون مرزه؟ این موضوع هست به نظرم خیلی‌ها سعی میکنن ببینن کجا طرف همکاری زیادی کرده، کجا مجبور بود همکاری کنه و به هر حال توی سیستم مثل ایران هستی یا چین هستی یا روسیه هستی، خیلی از این کشورها به هر حال دیکتاتوری. جایگاه من نه، مثل هر کشوری دیگه، یعنی اگه بتونی برای خودت یه جایگاه ایجاد کنی که اون خب اینا خیلی هاشون به خاطر نبود آمازون دیجی کالا زدن. طبیعتاً ولی خب من اگه قرار باشه حدس بزنم 99% آمازون وارد ایران بخواد بشه میاد میخره دیجی کالا میخره. ولی خب چه بلایی مثلا سر اپ استور میفته، مثلا سر کافه بازار میفته. نه دیگه خب اونا هم به نظرم اونا بارو بستن، میگم با دیوار و اینا بازم بارو بستن. ولی خب شما اگه بتونید دسترسی داشته باشی به اپ استور و گوگل پلی، آیا واقعا منطقی داره دیگه؟ یا کردیت کارت نصف بیزنس‌های ایران به وجود اومدن به خاطر سیستم پیمنت فقط، چون با کردیت کارت نیست تو مجبوری از من بخری. دقیقاً. بنابراین خب طبیعتاً یه تحولات شدید اتفاق میفته، حالا چه خوب چه بد. یه پریود یه ذره نوسان بالایی خواهیم داشت، ولی بعدش به هر حال من به نظرم همیشه هم گفتم ایران قابلیت ایجاد کردن خیلی شرکت‌های بزرگ مفید سودده که بعد بتونه صادر کنه به کل منطقه، فقط برای اینکه ما جمعیتشو داریم، اطلاعات کلی جامعه هم در نظر، یعنی مهارت‌های جامعه هم در نظر بگیریم، دیولپر داریم، مارکتر داریم، از اون ورم که با همون سوراخ کوچیکی که ایجاد شده بود زمان برجام این همه سرمایه‌گذار حاضر بودن بیان ایران پول بذارن، یعنی یادته دیگه. بنابراین اگه قراره به همین رویا برسیم که یه حالت نرمال، نه چیز فوق‌العاده، قطعاً به نظرم پیشرفت‌های وحشتناکی میتونه داشته باشه ایران. همونجا هم هستش به نظرم یه سری آدما دارن اینور، حالا اینجا امریکا، سعی میکنن. به نظرم یکی از کارهای خوب همینه که حتی به صورت یه ذره شاید رمان یا فیکسیون یا تخیلی بگیم چطور یه ایران جدید چی میشه توش، حتی اگه قراره اصلا هیچ وقت اتفاق نیفته. من اصلا واقعا عاشق تصور کردن قضیه ام. تموم شد، یعنی اصلا تعریف کنیم بگیم توی ایران عادی این تو بخش استارتاپی این اتفاقا میتونه بیفته و خیلی آخه مثالای تاریخی داریم، میتونیم بگیم این اتفاق اول میفته، این اتفاق میفته، این اتفاق میفته، این اتفاق میفته. بعد پیشنهاداتمون چی اصلا میتونه باشه به عنوان سیاست؟ الان میگم سیاست گذار باشیم، سیاست مدار باشیم، ولی میدونیم دیگه من و تو این چی کار باید بکنیم که کلیدو بزنیم در باز شه. میدونیم دقیقاً چارچوب چی باید باشه، میدونیم چه جوری باید کمک کنیم، چه جوری اون چارچوب قوانین سرمایه‌گذاری رو ایجاد کنیم که وی‌سی‌ها بیان، سرمایه‌گذارا بیان، بورس چه اتفاقاتی باید براش بیفته که ما بتونیم قانون تجارت رو بالا پایین می‌کنیم، قانون تجارت رو چیکار کنیم، چه جوری از حق و حقوق سرمایه‌گذارا دفاع کنیم، چه جوری این به هر حال میدونی، یعنی مشخصه پول میتونی بیاری تو کشور جی. اوف، منظورم یعنی همش شدنیه، مثلا موهای تنم سیخ میشه بهش میگم. نه طبیعتاً. بعدش هم میگم یکی از شاید اتفاقات عجیب که افتاد و به نظرم شاید نهایتاً مثبت در نظر گرفته بشه تو آینده نزدیک ایران، امیدوارم نزدیک، اینه که این یهودی‌ها ما پخش و پلا شدیم به تمام دنیا، یعنی بم خورده بین من که این ورم، مامانم اون وره، خواهرم یه وره دیگه، یعنی یه خانواده 3 نفرم دیگه، دوستامو دیگه ولش کن، همین 3 نفرمون هم پخش شد، هممون پخشیم. ولی چه کاریه؟ میگم اون بخش ناراحت کننده، غم انگیز و واقعا آدم دلش میسوزه که اینجوری زندگیامون تیکه تیکه شده. بعد یارو انتظار داره هیچی نگیم، بگیم چشم تو درست میگی، منم اعتراضی ندارم. منطقت کجاست؟ وقتی که خودشون ولی بچه‌هاشون و فامیلشون، دوست و فک و فامیلشون میان یه جا زندگی میکنن، خیلی هم راحت زندگی میکنن، این واقعا منو زجر میده. این اولش من باید موافق نبودم ولی الان باید موافقم. من واقعا سر این موضوع خیلی خیلی اذیت و ناراحت و حالا تا جایی که میتونم فعالیت خواهم کرد. اینه که چرا ما پس نمیتونیم برگردیم کشورمون؟
اونا میتونن که اونا میان تحصیل میکنن، کار میکنن، زندگی میکنن امریکا، کانادا، لندن، هر موقع دلشون هم میخواد برمیگردن تهران بدون هیچ مشکلی. ولی ما میترسیم، اونا باید بترسن نه ما. یعنی من کل بحثم با این حرف بد نزنیم. من اولش فازم اینجوری بود که با بچه‌هاشون کاری نداشته باشیم، ولی نظر منم یواش یواش دیگه داره عوض میشه. ببین نه که حالا بریم کاری باشون مشخصا داشته باشیم. مصادره دارایی و کنسل کردن ویزا، پیار، هر چی که اقامتی که دارن، و بفرما سوار هواپیماشو برگرد کشوری که پدرت برامون ایجاد کرده. یکی از دلایل، اون روز دو هم حرف می‌زدیم، یکی از دلایل‌های اصلی فروپاشی شوروی که آدمو بهش بعد کافی اشاره نمی‌کنن همین بود که تمام الیت شوروی، حزب کمونیست، تو خود اون خرابه‌ای که برای مملکتشون ایجاد کرده بودن زندگی می‌کردن. یعنی خودشون، بچه‌هاشون، حتی با دسترسی به یه سری از کالا و برای موقعیتی که بقیه نمیتونستن داشته باشن داشتن، ولی انقدر وضع خراب بود که خودشون دیگه حاضر نبودن ادامه بدن به اون حکومت، یعنی بهش بقایی بدن. درسته؟ یعنی طبیعتاً یه جا رو تو هی بزنی خراب کنی، فکر کن اومدی تو این اتاق هی میای اینجا میزنی خورد میکنی، وقتی عصبانی میتره کنی و میدونی که یه آپارتمان روبرو داری، اونجا همه چی تمیز، بوی خوب میده، غذا آماده، خوشگل، همه چی خوب. بعد خب معلومه هیچ وقت نمیای، فکر کن یه آدمم انداختی اینجا، معلومه براش نمیای اینجا رو درست کنی، برمیگرد میگه خب تو بشین اینجا، من میرم اونجا، جرأت کنی از در بیا بیرون. ایران هم دقیقاً تبدیل شده به این خرابه، خودشون میرن خونه روبرویه، برمیگردن هر وقت دلشون میخواد. ببین بذار فقط یه تجسم بکنم که چقدر سریع همه چی خفن میشه. شاید مردم از این دید به قضیه خیلی نگاه نمیکنن. ما صنعت تو ایران نداریم، یعنی واقعا صنعت سینمامون جوکه، یه سری لوده‌گری میکنن و شده فیلم‌های طنز هم که پرفروش تریناست و هی هرچی لودگی بیشتر، به خیال اینکه آدما ناراحتن بیان دو تا بخندن اون فیلم‌ها رو انتخاب میکنن. صنعت موسیقی ما نداریم، صنعت فیلم ما نداریم. ولی تو وقتی مثلا صنعت فیلم رو یهو درست میکنی، کلی ببین تو تای فیلم‌ها رو نگاه کن، فیلم که تمام میشه 2 ساعت و نیم فقط اسم داره میره بالا، تایتلاشو باید بشینی بخونی، یارو طراح لباس، طراح صحنه و اینا خودشون صنایع بزرگی ان. میدونی تو وقتی کنسرت و موسیقی تو کشورت حرامه، یعنی صنعت چه میدونم صدا برداری و آدیو انجینیرینگ و استیج دیزاین و چرا دور میری؟ گردشگری، توریسم. آفرین خودت تمام. ما که تو هر ردبندی، تو ردبندی بیشتر آثار تاریخی یونسکو، هر جا پری تو 10 تا کشور اول دنیاییم. یعنی فقط اون دریچه باز شه، یعنی بیچاره شاه هم همه اینا رو برنامه‌ریزی کرده بود دیگه. من نمیدونم چند نفر تو این پادکست گوش میدن میدونن، ولی قرار بود جزیره کیش اصلا تبدیل بشه به دبی، اصلا کل دلیل کلمه آزاد واسه از الان روشم واسه همینه. آره دقیقاً برای اینکه اصلا کیش مستر پلانی که اون موقع خیلی از این آرکیتکت‌های خارجی هم ایرانی ارائه داده بودن، اصلا برنامه این بود که بشه جزیره که همه چی روش اتفاق میتونست بیفته، کازینو فلان بیسال، کنکورد هم مثلا قرار بود باشه. آخه به خاطر اینکه مثل تورنتو قرار بود فرودگاه هاب باشه، یعنی ایران به خاطر موقعیت جغرافیاییش میتونه دیسپچ کنه. هم طبیعی تهران خیلی جایگاهش مناسب تر از دبیه، یعنی میلیاردها دلار سالی شرکت‌ها هواپیمایی میتونن صرف کنن. اگه از تهران رد میشدن وقتی مقایسهش میکنی تمام این راوتاشون رو به دبی، ولی خب الان به جایگاهی رسیدیم که خیلی از پروازها حاضر نیستن از بالای آسمون ایران رد شن. واقعا من یه بار داشتم از تورنتو برمیگشتم میرفتم کار داشتم دبی، پرواز نفهم 13.5 ساعته، 16.5 ساعت طول کشید به 2 دلیل. یک اینه که دیگه از بالای روسیه نمیشد رد شه امیریتس و طبیعتاً از بالای اوکراین، و 2 از بالای ایران نمیتونست رد شه. یعنی ببینید واقعا 2 تا کشور منزویه که 2 تا دیکتاتور فاسد مافیایی که کل ثروت مملکتشون دزدیدن دارن سعی میکنن ماجراجویی کنن که خودشونو به هر حال یه جوری تو قدرت نگه دارن. همشون هم همون خاصیتو دارن، بچهای خودشون، تمام سردمداران این حکومت، تمام هواداراشون کجا زندگی میکنن؟ لندن، پاریس، نیویورک، تورنتو، موناکو. ببین یه چیزی هم هست، یعنی تو اگه از اول تا الان کار نکرده باشی، پول یا مفت گرفته باشی، خیلی سخته الان بخوای، اصلا نمیفهمی کار کردن یعنی چی. ببین یعنی مثلا تمام این بسیجی اینا پول یا مفته دیگه، بشین اینجا من بهت حقوق بدم، یا این کار نکنی فقط بشین اینجا، خیلی سخته یهو، میدونی. یا مثلا پاشی بری آدما رو بزنی پول بگیری، خب این کار یا مفته دیگه، کار از این راحت‌تر، فقط تو برو.
آره خب البته اونا که داریم در مورد یه قشر به خصوص و محدودی حرف میزنیم، این میگم اسمشون رو بذاریم آقازاده، البته هیچی از آقا نداره پدرشون، ولی حالا آقازاده ها، ولی اونا که به هر حال به اصطلاح نیروهای سرکوبن، نیروهای مسلحن، ولی استفادهشون اشتباهه، درست ازشون استفاده نمیشه، به جای اینکه از مرز کشور دفاع کنن از دشمنشون. دو تا جون من دو تا بیزنس ایده بده، the man with the plan، دو تا بیزنس ایده بده ایران باز شد چیکار کنیم که نریم ببینیم همه رو گرفتن. من اولین کاری که میکنم بگم کنابیس. نه بابا بگم آخه همه میکنن. خب نه ولی فکر نکنم ببین تو هم از اونایی که ان دی باید ساین کنی خودت اولین زد زود میری میکنی. شوخی میکنم. من اتفاقا اولین چیزی که بهم میگم اینه که ایده 0 یه کاری میکنم تو استوریج. به هر حال ایران هم مثل همه جای دنیا محدودیت فضا دارن دیگه آدما. به هر حال ملک گرونه، خیلی از آدما ایرانی هم که خدا رو شکر عاشق چی میگن تلمبار کردن و نگه داشتن همه مبل و همه چیشون هستن، هیچی رو نمیندازن. نداریم تو ایران مثل اینجا تو مثلا میتونی استوریج روم، چرا نداریم همچین بیزنس؟ خب این چه ربطی به باز شدن کشور الان هم میتونیم بکنیم؟ میگم من که نمیتونم برم میگم این فردا باز شه چیکار. نه خب اونجوری که من میخوام ایجاد کنم یه فاند درست حسابی میاریم. اصلا راست میگی مشکل بزرگ یه فاند نمیتونیم الان بیاریم. 100 تا جا باز میکنی پلو شهرهای بزرگ از این استوریج فسیلیتی ها دیگه، جایگاهی که مثل انبارا ولی انبارای کوچیک که هر کسی بتونه 1 متر مربع 2 متر مربع 10 متر مربع اجاره کنه ماهیانه سالیانه و تمام چیز اضافه که تو خونه جا نداری ببری اونجا بذاری. این یک که خب پشتش کلی بیزنس لاجستیک داره. 1 2 که خب کار ماست. 2 سافتورش خیلی میتونه قوی باشه که تو هر موقع بخوای، حتی من فکر این بودم که بخوای مثلا اسباب کشی کنی خودمون دیسپچ میکنیم میریم بیایم از خونت برمیداریم. یه فضا هم دارم که اصلا تو لازم نیست اتاق مال خودت باشه، مثل سکند کلازت که البته یه جورای سکند کلازت، ولی خب یه ترکیب این دوتا دیگه که لایو بدونی چی داری اونجا، بتونی لیبل بزنی چیزاتو استاک کنی، هر وقت بخوای دیگه تو لازم نباشه بری اونجا، من خودم برات میارم اون جنس رو که تو اتاقته. میفهمی؟ اسم سکند کلازت هم دوست دارم. کلازت چی میشد؟ کمد. انبار. آره ببخشید کمد دوم. انبار اسم کمد دوم. بعد این یه ایده که قطعاً به نظرم خب هر جا که می‌بینی هم بخش ریل استیت داره که خب روش میتونی خیلی مانور بدی، هم بخش فنی داره، سافتوری داره، نرم افزاری داره که خب خیلی روش میتونی کار کنی، جدا کنی خودت از رقیبات که دیگه فقط اون ریل استیت پلی نباشه. هم خب یه بخش لوجستیک داره که به نظرم حالا اگه یه روزی درست هنوز الوپیک وجود داشته باشه میتونیم از الوپیکمون استفاده کنیم. اصلا راجع به این صحبت نکردیم، یه کاورج ریزم بدین، چون سری قبلی که من با تو صحبت کردم فکر کنم زدم مهدی نایبی سی او الوپیک. احتمالاً این اپیزود رو باید آپلود کنیم. مهدی نایبی سی او فلش باکس. یا آپدیت به ما میدی فلش باکس کجای بازی چیکار داره میکنه؟ الوپیک چی شد؟ الوپیک بیچاره بدبخت یتیم هستش، زنده است با وجود همه مشکلات، با وجود همه اتفاقاتی که براش افتاد هستش. یه تیم خیلی خوبی مدیریتش داره میکنه، بچه‌ها هستن، آقای موسوی اینا، ولی خب نه پولی هستش که ما بخوایم گسترش بدیم، نه کاری میتونیم از نظر استراتژی بکنیم. زندهش نگه داشتیم، خلاصه ماجرا زندهش نگه داشتیم تا روز آزادی. آره واقعا من با بچه حرف میزنم فقط همینو بهشون میگم، به هر حال این براتون یه منبع مالی درآمدتون رو، یعنی اگه همه چی اوکی بشه فاندینگ بتونی براش بگیری دوباره زندهش میکنی. آره به نظرم خیلی کاره، به خصوص حالا در مورد فلش باکس هم خلاصه الان میگم، به خصوص با چیزایی که تو فلش باکس ما الان یاد گرفتیم. مثلا تو ایران همچین کاری رو نکرده بودیم. ما الان میتونیم واقعا ایرانو بگیریم با این بیزنس مدلی که فلش باکس اینجا داره اجرا میکنه. یعنی تفاوت ایران چی بود؟ ایران ما با الوپیک جابجایی نقطه به نقطه بود دیگه، از یه جا مرسوله رو برمی‌داشتیم همونجا مستقیم موتور، حالا شاید وانت یا ماشین میرسوند جعبه رو، آن دیمند بود، آن دیمند دیگه، همون لحظه. حالا دلایل مختلف داره که میتونیم در مورد حرف بزنیم. اینجا بحث متفاوته، ما خیلی قیمت پایین‌تر میدیم ولی بالک مانند میریم جمع آوری میکنیم. حالا مثلا از ساعت اوردراتو تا 12 ظهر میتونی بذاری تو سیستم به هر نحوی. 12 تا 2 یه سری راننده‌ها داریم میرن با کامیون و وانت و اینجور چیزا برمی‌دارن جعبه‌ها رو از بیزنس‌های مختلف. اینجا ما تفاوت اصلی با الوپیک اینه که با شخص کار نمی‌کنیم، با شرکت‌ها، با سایت‌های فروش آنلاین و اینا کار می‌کنیم. یه طرف اصولاً 20 30 40 50 پارسل اینترپرایز شدیم مثلا بی تو بی مانند دیگه، بی تو بی تو سی.
اینا برمیگردن توی سورتینگ فسیلیتی که یه انبار مانند داریم که توش سورت میکنیم، میرسن خب دوباره اونجا اپ خودمونه دیگه، یه سورتینگ اپ داریم، اینا بهینه سازی میشه راوتا، بعد دوباره اونجاش دیگه شبیه الوپک میشه. یه ناوی داریم اینجا 99%شون ماشینای عادی هن، میان رو اپ فلش باکس، اپ رانندمون انتخاب میکنن کدوم باندلو که ترکیب مثلا 20 30 40 50 تا جعبه است انتخاب میکنم، میگم من باندل 22 رو میخوام ببرم برسونم دیگه، این 20 تا پارسل 30 تا 40 تا رو، و میرسه طرف ساعت 3 بعد از ظهر انبارمون، اون موقع دیگه همه چی آماده است، اینجوری به صورت شلف مانند گذاشتیم کنار همه باندلا رو 1 تا مثلا 100. بعد طرف میگه که من باندل 26 ام، میرم اونجا 26 رو اسکن میکنم، دونه دونه پارسل رو اسکن میکنم، میریزه تو ماشینش، بعد میره برای رسوندن مرسوله ها. بعد اونجا خب ما خیلی کار کردیم تو راوتینگش، چجوری کدومو اول برسونه، کدومو دوم برسونه، کدومو سوم برسونه و بعد کل تجربه که از نظر یه گیرنده این دفعه تو داری اصلا همچین چیزی نیستش کانادا هنوز، یعنی مثل یه اپ یعنی ریحون و برال که شرکت‌ها که سفارش غذا دارن، تو لایو به صورت زنده می‌بینی راننده، تو کیس ما هم می‌بینی، یعنی تا حالا برای اوردرای آنلاین همچین چیزی نبود، فروشگاه آنلاین که تو بدون دقیقاً مثلا 5:42 دقیقه بستم میرسه دم درم. آره فلش باکس رو تو تورنتو رو انداختیم، برال یه سری سرمایه‌گذار داشتیم، بعد الان هم ونکوور رو انداختیم، فکر کنم تا 3 ماه دیگه کلگری رو راه میندازیم، ادمونتون و اتاوا، بعدم میریم پیش دوستای فرانسوی زبون مونترال تا دسامبر فکر کنم اونم انجامش بدیم که دیگه تقریبا پوشش کامل کانادا رو خواهیم داشت دیگه. الان من صدها هزاران شهر کوچیک‌تر نه دیگه الان نوردن تریتوریز کاری نداریم، ولی شهرهای اصلی کانادا رو اونجوری پوشش میدیم. الان هم اتفاق خیلی جالبی که افتاده برای فلش باکس اینه که ما اول فکر می‌کردیم عین الوپک دیگه، همین تو شهر تورنتو به ما جعبه‌تو میدی، مرسولاتو میدی، همون شهر تورنتو هم می‌خوای برسونی، ولی تجربه خیلی از مشتریان اینقدر خوب بود با فلش باکس که فهمیدم ما ونکوور رو انداختیم، گفتم خب چرا جعبه‌های ونکوور هم برنامه داری ببری؟ خب ما میگیم من که هواپیما ندارم، ما کامیون ندارم، اینجا هم که فاصله خدا رو شکر 6000 کیلومتره. بنابراین ما اول سعی کردیم ببینیم چجوری میشه این کار انجام داد. الان با یه سری شرکت‌های هواپیمایی دیگه کار می‌کنیم، بهشون یه پالت هر شب میدیم، یعنی همین امروز من از فرض کن انباری که جمع‌آوری انجام میدم پیشت میام اونو برمی‌دارم، میبرم عصری میرسونم فرودگاه ترمینال فلان هواپیمایی، صبح هواپیمای میرسه ونکوور، از اونجا میره فدکس همینجوری به وجود اومد دیگه. آره اصلا دقیقاً همون اتفاق داره، ولی ما متوجه شدیم که با سود خوب، یعنی تقریبا 20% 25% سود اوورنایت از GTA تورنتو به ونکوور رو مثلا میدیم $13 با 20% 20% سود، همون قیمت رو طرف داشت برای ارسال با تراک با کامیون 5 روزه میرفت. انقدر رو این موضوع سود میکشیدن. اینو با مسافر داری میگی؟ آره البته هر دو، یعنی میتونی با کارگو، چون با مسافر یکم خیلی سعی کردن کار کنن، تریکیه، تو باید حتما ببینن تو بسته چیه. تو نه مسافری نیست، نه ما میریم تو کارگو لود. حالا میتونه پرواز مسافری باشه یا میتونه پرواز کارگویی باشه. یه سری هواپیما مثل کارگو جت و وست جت و اینا بعضی پروازاشون کارگوییه، بعضیاشون مثل ایر کانادا ما میریم با بقیه برا توی یه پالت با یه سری آدمای دیگه. ولی خب این یه بخش جدید بیزنسی که اگه بگیره که اصلا یه بیزنس دیگه میشه، چون که مشخص شده که نیاز اصلی خیلی از این فروشنده آنلاین اون تجربه کلیشونه با فلش باکس، یعنی فقط این که ما همون روز براش میرسونیم مرسولاشو به خریداره این نیست. اون خوبه، میگه من این تجربه که شما به من دادین از اول تا آخر پروسه رو میتونم ببینم، میدونم دقیقاً جعبم کجاست. شما مثلا 99.5% هیت ریشو دارین، فیل ریشو دارین، مثلا میگه همچین چیزی ما نه با کانادا پست داریم نه با فدکس داریم. بعد قیمتا اصلا سرسام آورن با اونا، یعنی به عنوان کسی که شاید 100-200 تا پارسل و به پایین روزی ارسالی داره، هیچ وقت فدکس و کانادا پست اینا به اینا قیمت خوب نمیدن. اگه مثلا چه میدونم اینجا ما بگو کانادین تایر، نمیدونم یه سری از این شرکت‌ها خیلی بزرگ قیمت‌های عجیب غریب میگیرن از شرکت حمل و نقل، ولی کانادا تایر کانادا پست میگی؟ نه کانادین تایر به عنوان مشتری که مثلا روزی شاید 10,000 تا فروش داره، یا مثلا ایندیگو که مثل آمازون یعنی کتاب فروشی دیگه، اونا قیمت‌های عجیب غریب میگیرن از شرکت حمل و نقل، ولی
99% فروشنده اونقدر که نداره روزی طرف فروش 10 تا میفروشه، 20 تا میفروشه، 50 تا میفروشه روزی جنس آنلاین. بنابراین اونها هیچ وقت نمیتونن به اون قیمتا برسن. بنابراین اونجاست که فلش باکس یه گزینه فوق العاده است براشون، چون که هم تجربهش خیلی بهتره، یعنی اون اینتگریشن هایی که ما براشون ایجاد میکنیم، هم اینترفیسی که دارن میتونن همه چی رو زنده رصد کنن، هم بخش ساپورتمون، پشتیبانیمون که اصلا تو الان بخوای به فدک زنگ بزنی 5 روز دیگه بهت جواب میده، میگه مرسولت مثلا فلانجا گیر کرده. خب بذار من یه مقایسه بکنم فلش باکس با الوپیک، بعد تو منو تصحیح کن اگه اشتباه دارم میگم. بیزنس الوپیک اینطوری بود که شبیه برای اداره پست و اینا این تیپی بود که تو همونجا آن دیمند درخواست میکنی، میاد میگیره میره. آره. و خب احتمالاً بینش پرتی داره و کلی اینفیشنت میتونه باشه و حالا برای آن دیمند بودنه. این آن دیمند نیست، ولی قول سیم دی دیلیوری میده. قول سیم دی میدیم. واسه همین از سر خودتون کندین که ساعتش برسه نرسه یا نه، تا حد خیلی زیاد. ما یه بازه زمانی 4 ساعته میدیم، میگیم از ساعت 4 تا 8 شب. ولی تو همون روز. آره همون روز. حالا طبیعتاً یه اتفاقاتی میتونه بیفته که مثلا 8 بشه 9، ولی همون روز 99% اوقات میرسونیم و کاملاً هم کافیه. یعنی اینجا یکی از تفاوت‌ها با ایران، طرف عجله نداره حالا همون نیم ساعت بعد برسه جعبهش، میگه تا دیگه فوق العاده است دیگه. حتی آمازون هم اینو نمیده، یعنی 12 اوردر بده رو سایت طرف، من همون روز ساعت 9 برات جعبه‌تو میرسونم، مرسولت حالا خرید تو. خیلی چیز عجیب غریبه براشون. اونم برای قیمت خیلی پایینی که ما داریم بهشون ارائه میدیم. تا حالا میتونستن این کارو بکنن، ولی با یه شرکت کوریر کار میکرد که طرف بهش $40 یا نه خیلی با اوبر کار میکردن، اوبر بهش میگفت که بده $50. الان خیلی جالبه اپل مثلا آره دیدم سیم دی میاره، سیم دی با اوبر میاره، یعنی مثلا سیاوش خیلی گرونه $15 نمیدونم پولش حالا خود اپل میده. نه خود مرشدم میده $15-20. اوکی، ولی خیلی باحاله. $20 میتونی بدی کیبورد رو همین الان برام بفرست. ولی ما همون کار بخواد با ما بکنه، من همونو میکنم مفت. یعنی داری $180 کیبوردی خریدی $20 روش. بحث همینه، بستگی داره واقعا به بحث به قیمت اون جنسی که خریدی. ولی آره یعنی بعد شما اصلا حجمش مهم نیست. چرا؟ خب مثلا ماکسیموم حد اکثر ما سایزمون یه چمدونه و وزنش هم باید 20 کیلو به پایین باشه. 20 کیلو ولی $6. آره نایس. آره میگم اصلا یه چیز استثنایی داریم ما. من خب 20 که خودم زیر 20 کیلو باشه وزنم میتونم بپرم. این اون داستانی که ما همیشه داشتیم اوایل الوپیک، خیلی هم زنگ می‌زدن میگفتن بهمون پیکای خب این جعبه نیستش، خودشو میخواد جابجا کنه. اینم همون بچه‌شو میتونه با ما جابجا کنه بذاره. من اوبرم مثلا غذا سفارش میدیم و اینا، نمیدونم یارو آدم ببره، چون داره همون کارو همون مسئول میکنه، تازه غذا سخت‌تره، باید ماشینش پیاده شه، پارک شه، بیاد بذاره. بعضی موقع اینجوری هم که اوبر ایتس بر سفارش دادن غذا برای اون شخص راننده کمتر باید صرف کنه، چون نمیتونی قیمت آدمم بگیری، باید قیمت پایین‌تر هم بگیری، همون مسیرم داریم. 100% یکی از دلایلی که خیلی مثلا میگم فلش باکس اینجا از نظر جذب کردن ناو راننده هاش راحت بود برامون این بود که مثلا خیلی درآمد بهتری دارن با ما، یه چیز بین $25 تا $30 در میارن ساعتی، در صورتی که اوبر اسکیپت دیشز همین شرکت‌ها شاید $15-16. حالا اوکی شنبه شب در اوج ترافیک شنبه شب تورنتو طرف با اون سرجی که اتفاق میفته $30-40 ساعتی در میاره، برای اون استثنائیه. با ما هر روز میدونه که کار کنه ساعتی قشنگ $30-40 $30-35 $25 بستگی به مسیرها در میاره و تجربهش هم خیلی بهتره براش، چون دیگه نباید وایسته سوار کنه پیاده کنه، وایسته سوار کنه پیاده کنه. یه بار میاد تمام جبار رو برمی‌داره میذاره تو صندوق ماشینش، حالا یه سری هم باید بذاره تو صندلی عقبش، همین تمام شد. اپ رو روشن میکنه 1 2 3 4 5 تا آخر تمام میشه، میره. 99% اوقات هم مثلا روبرو نمیشه با خریداره، میذاره میگه طرفم نوشته میگه بذارش مثلا جلوی درم پایین، بذار پیش کنسیرژ، همین عکس میگیره خداحافظ، یعنی یه دقیقه کار. آره میگم یعنی بیزنس لوجستیک و حمل و نقل برای تو امریکای شمالی اگه امریکا هم در نظر بگیریم، سال پیش 32 میلیارد جعبه جابجا شد. 32 میلیارد. واو. که خب طبیعتا عمده این حجمش بیشتر چیز بود دیگه، امریکا بود 20 خورده میلیاردش، ولی خب کانادا جای به نظرم تصمیم خوبی بود، یعنی اینجا رو انداختیم بیزنس رو، برامون یه مدت خوبی داد که تمرین کنیم، اشتباهاتمون رو بکنیم، یاد بگیریم. الان هم دیگه آماده ایم، یعنی وارد بازار امریکا بخوایم بشیم واقعا فکر کنم کسی نتونه جلومون رو بگیره، اونجا کسی نیست اینجوری. ان شاءالله شعبت و تهران بزنی. آره اصلا خدا رو چه دیدی، شاید رفتیم مثلا تیک اوور کردیم الوپیکو. آره از اول میخریش، اولین کاری که میکنم میرم الوپیکو از این وضعیت
سهامات هم از اینوستورات میخری؟ راحت میگم اینم اگزیت شما، خودمون اینو جلو میبریم و اون برنامه که از اول در نظر داشتیم و یه روزی اصلا نمیتونم بهش فکر نکنم. یعنی همونجوری که تو داشتی صحبت می‌کردی تو ذهنم بود، بعد اینجوری بودم که چقدر رویات ساده و کوچیکه. مثلا همین که تو تهران مثلا آفیس آمازون هست، آفیس اوبر هست، مکدونالد، چیزای ساده، غذاهای مختلف هست، رستوران‌های دنیا هست. میدونی چقدر شاد، چقدر همه دارن میخندن. من برام بخوام باهات خیلی روشن حرف بزنم، یکی از کارهایی که خیلی خوشم میومد میکردم موقع، حالا اون قدم فرصتشو نداشتم، آوردن سرمایه‌گذارهای خارجی بود. می آوردمش اصلا به عنوان مثل یه سفیر بودم دیگه. من یعنی سفیر ایرانو میفروختم بهشون دیگه. گفتم اینه اینجوریه، میبردمشون میفرستادمشون اصفهان، همش یه سرکیتی براش درست کرده بودیم. میرفتم اصلا عاشق ایران میشدن. اصلا طرف میگفت واقعا من تو چی میتونم پول بذارم. یعنی اون کار واقعا. کانادا خیلی کار اسمارتی کرده که یه جای مالتی نشنال درست کرده و همه رو داره میاره. آمریکا مثلا اینجوری گنده شد دیگه. همه نخبه‌ها جمع شدن اونجا. طبیعتاً. آره اینجا هم که نمیدونم، چون ما یه فازی هم ورشیم که داری میفروشی به اجنبی چه داداش، همه باید بیان یه جایی. دقیقاً. اینجا فکر کنم امسال چقدر 800,000 900,000 تا خیلی خیلی آدم داره میاد. واقعا سر این اتفاقی که توی این راهپیمایی افتاد، واقعا تورنتو سرافرازمون کرد. 50,000 نفر آدم. من جمعیت رو من میدیدم اینجوری بودم که داداش شما تو ایران اقلیتین فکر کنم، میدونی؟ یعنی همه اینجا اینجوری که چی، بعد دلت میسوزه. این همه آدما، مال آدمایی که سر بدبختی باشه اومد اینجا، آدمای رنگارنگ، قیافای مختلف، از ولی به نظرم اتفاقی که افتاد این که فهمیدیم چقدر همدیگه رو دوست داریم و چقدر با استعدادن ایرانی‌ها و چقدر همه با همن، نظم، آروم، همه منظورم یعنی میدونی، بعد خودمون رو بهمون شناخوندن. همون گفتم تفرقه ایجاد کردن هدف اصلی این حکومته. پاک نیست روانشون و روان ما رو ناپاک کردن. مهدی دمت خیلی گرم، خیلی حال کردیم. هم خودمون رو یکم خالی کردیم، دقیقاً واقعا هم رویا پردازی کردیم، هم این که بریم ببینیم یا من دوست دارم یه پادکست دیگه تو ایران با هم ضبط بکنیم، این کار رو کرده باشیم. مطمئناً اتفاق میفته به زودی ان شاء الله. دمت هم خیلی گرم. مرسی مرسی که با ما صحبت کردیم.